فکر میکنم یه ذره دنیایی که دستاورد رو فقط تو پول و فالوور رو نمیدونم ظاهر خوب و اینا برد، از یاد آدمو برد که آدم به آدم زنده است و مغز ما یه مغز اجتماعیه و اصلا ما ساخته شده بدنمون برای اینکه ارتباط برقرار کنیم و ارتباط بسازیم و این موضوع حیاتیه برای بدن ما، مثل آب. و این چیزی نیستش که ما بخوایم فاکتورش بگیم نه من یه مرد موفقی یا زن موفق تنها میشم، نمیدونم یه عقاب همیشه تنهاست. نه، تا یه جایی میری جلو بعد حالت بد میشه، فروپاشی میشه. به کورنر مهرسا شرع‌الاسلام خوش اومدید. امروز مهرسا به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد گذشتش صحبت کنیم، در مورد امروزش و ببینیم در مسیری که طی کرده چه چیزهایی در گذشته وجود داشته که بر روی مهرسای امروز تاثیر گذاشته. من کلا اعتقاد دارم که همه چیو نباید تجربه کرد. با هم دیگه مروری داشتیم روی موضوعات اصلی که به عنوان یک نوجوان درگیرشون بوده. اینکه چرا خلاقیت براش اهمیت پیدا کرده بوده. خلاقیت برای من جذابترین مفهومیه که تا الان تو زندگیم باهاش آشنا شدم. اینکه فعالیت در حوزه کتاب، در حوزه علم، تبدیل شدن به مروج علم براش مهم بوده. و یه جمله معروفیه، هرچی بیشتر از مغزت استفاده می‌کنی مغز بیشتری برای استفاده کردن داری. این به خاطر همین نوروپلاستیسیتیه. با هم گپ زدیم ببینیم که چه چیزهایی براش اهمیت داره، قدم‌های بعدیش چیه و به کجا داره میره. ما نباید مسیر دیگران رو کپی کنیم، چون هر مسیری توی بازه زمانی و طبق یک شرایط خاصی کار کرده. اگه فکر می‌کنید این موضوعات براتون میتونه جذاب و جالب باشه، با من و مهرسا همراه باشید. من چند تا معجزه برام اتفاق افتاد به واسطه پادکست و من اونجا اینجوری شدم که پادکست ها الکی هم نبود. مهرسا قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآوری میکنم که هدف ما تبدیل شدن به پادکست بین‌المللی توی یک بازه 5 سال است. به کمکتون احتیاج داریم. بنای ما اینه که از سال 3 به بعد زیر مجموعه های انگلیسی زبان رو به کوزی کورنر اضافه کنیم. اما برای اینکه به اون حد برسیم که ما همچین محتوا و همچین برنامه‌ای که به زبان انگلیسی تولید کنیم، اینه که جامعه مخاطب بزرگی داشته باشیم. ما تمام تلاش خودمون رو از لحاظ کیفی و کمی داریم میکنیم. استمرار خودمون رو نشون دادیم، کیفیت تصویر، صوت، گفتگومون رو نشون دادیم. چیزی که الان پاشنه آشیل ما شده مخاطبمونه. کمکمون کنید جامعه مخاطبمون بزرگتر بشه. بریم ببینیم با مهرسا در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. چطوری مهرسا؟ عالی. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. ممنون از تو، از این فضای جذابی که درست کردی. فضای تو کتابی داری به اسم همیشه خلاق. بله. و از اونور کلی صحبت ازت وجود داره در مورد خلاقیت. در مورد خلاقیت توی دیسیپلین داشتن، توی کار کردن، توی زندگی کردن، نگاه خلاقانه داشتن. این پیوند خوردن اسم تو با خلاقیت باعث شد که کنجکاو باشم، بگم بیای اول از همه ببینم مثلا از دید تو خلاقیت چیه، چه جوریه، آدم‌ها چه جوری میتونن خلاق باشن، و بعد در مورد یک سری مسائل شخصی تر باهات گپ بزنم. ممنون ازت. خلاقیت برای من جذابترین مفهومیه که تا الان تو زندگیم باهاش آشنا شدم و این آشنایی از قبل از شروع دانشگاه من شروع شد. من همش برام سوال بود که چه جوری یه سری آدم اونقدر خلاقن که دارن دنیا رو عوض میکنن با ایده هاشون و یه سری از آدما نهایتاً یه روتین معمولی رو میتونن پیگیری کنن. و فکر کنم ژنتیکه، نمیدونم شانست باید خوب باشه، یه نبوغی داشته باشی. انقدر شروع کردم تحقیق کردن که در نهایت توی دانشگاه یه مقاله‌ای نوشتم در مورد این که از نگاه نوروساینس و علوم اعصاب واقعا ما چجوری میتونیم خلاقیت رو آموزش بدیم. و چندین سال تحقیق و سرچ من در مورد خلاقیت رسید به اون مقاله و من کاملا میتونم بگم با این مفهوم خودم گره خوردم و درگیرم هر روز زندگیم، چون باور دارم که خلاقیت نه یه چیز فانتزی و نمایشیه، نه یه مفهومیه که فقط وقتی دلمون خیلی خوشه باید بهش فکر کنیم.
و نه یه چیزیه که مخصوص آدم‌های نخبه و خاصه. خلاقیت یه تعهده برای اینکه هر چیزی که در لحظه اکنون داره زندگیت رو در واقع جلو میبره یا بهش احتیاج داری رو تو بخوای با یه زاویه دید جدید، با یه متد جدید، روش جدید کمی بهترش کنی. یعنی یه تعهد به بهتر کردن آن چیزی که موجوده. و این یعنی از چارچوب خارج بشی، یعنی از اون چیزی که موجوده خارج بشی و بیای ببینی که از بیرون اون جعبه چجوری میشه حالا یه جور دیگه این کار رو انجام داد که یکم بهتر از اون چیزی که الان هست باشه. در نوجوانی درگیری ذهنی شده بود خلاقیت؟ خیلی برام مهم بود. اصلا فکر کردم مثلا خاطرت هستش چه سن و سالی بود؟ آره 13-14 سالم بود. اون موقع من یه پیج یواشکی داشتم تو اینستاگرام و یعنی تو فاز سوشال درگیریت با خود خلاقیت شروع شده بود. میدونی نکتم چیه؟ میخوام ببینم اون جرقه از کجا خورده خلاقیت تو که اصلا یه بچه مثلا 13-14 ساله که احتمالاً راهنمایی بوده، سال اول دبیرستان بوده، داره ذهنش پیرامون چه چیزایی میچرخه، داره به این فکر میکنه که مثلا چه میدونم برای سال بعد برم ریاضی فیزیک بخونم، تجربی بخونم، انسانی بخونم، فلان دوستم این مدلی شده، بابا مامانم اینطوری شدن. یعنی از دید من آدم توی اون سن و سال مسائل براش خیلی جدی نیست، خیلی تعداد کمی معدودی وجود دارن که دغدغه‌های جدی براشون ایجاد میشه و چون یه سن خیلی کلیدی هم آدم میتونه یک سری چیزهایی رو متوجه بشه در مورد آیندهشون، در مورد مسیری که قراره طی کنه. جرقه از کجا بود؟ من مدرسه فرزانگان بودم. بعد ما یه سری کلاسای پژوهش و المپیاد داشتیم. مثلا تمام انگیزه من از اینکه برم فرزانگان اون کلاسای المپیاد و پژوهش بود. چون اون موقع یادم تازه پروفسور مریم میرزاخانی جایزه فیلدز رو گرفته بودن و من همیشه تو ذهنم این بودش که خب من اگه بخوام یک خانم موفقی بشم باید دانشمند بشم. حالا اینم از بچگی از خانواده اومده بود. من همیشه به مامان بابام وقتی شغلای مختلفو میگفتم، مثلا یه تایم میگفتم دوست دارم بازیگر شم، یه تایم میگفتم مثلا دوست دارم بیزینس وومن شم، بیام تو بازار، خیلی بازار رو همیشه دوست داشتم. همیشه مامان بابام میگفتن تو باید دانشمند بشی، تو باید استاد دانشگاه بشی و این دیگه این درسته برای تو. و اصلا مامان بابام نسبت به شغلای دیگه که میگفتن واکنششون یا خنثی بود یا این گفتن که مال تو نیست، مناسب تو نیست. و مسیر ما تو درس جهت داده شد بهش. یعنی من درس مهمترین موضوع زندگیم بود، این که دانش آموز خوبی باشم و دوست داشتم برم فرزانگان. و وقتی رسیدم به اون مدرسه که از اهداف بزرگ زندگیم بود، ذوق این کلاسای پژوهش رو داشتم و پژوهش ریاضی اول رفتم، باز به خاطر مریم میرزاخانی که برام یه شخصیت الهام بخشی بود و استاد ما در واقع ایشون از همکلاسی‌های قدیمی ایشون بودن توی امریکا البته. و برای ما از ایشون که تعریف می‌کردم، چون مریم خیلی خلاق بود و مسائل رو از چندین روش حل می‌کرد. میگفت مثلا این مسئله هندسی رو شما نباید از یک روش به اثباتش برسین، بعد 3 روشش رو یاد بگیرین. و مثلا میگفتش که حتی تو بعضی مسئله ها مریم تا 7 روش 8 روش حل می‌کرد و من همیشه خلاقیت برام یک مدلی از اندیشیدن و حل کردن مسائل بود که میتونه تو رو تبدیل به یه آدم استثنایی کنه. الانم توی تعریف خودت از خلاقیت، حالا از یک زاویه دیگه بهش نگاه کنی، مشابه همینو گفتی. دقیقاً همین. یعنی داره یک سری راه حلی تولید میشه برای بهبود دادن، برای توسعه دادن اون روش نرم و معمولی که وجود داره. دقیقاً. و خلاق بودن به نظرم میتونه کمک بکنه که خیلی از چیزایی که در یک فضایی میتونه بی معنا جلوه بکنه، میتونه هم معنا پیدا بکنه، هم میتونه مؤثر واقع بشه. یعنی گاهی وقتا یه دید خلاقانه میتونه یک فرایندی که در ظاهر بی معنا و پوچ هست رو معنادار و مؤثر کنه و من اینو خیلی دوست دارم. یعنی این باور قلبیته یا چیزیه که قلبیمه. آموزه ها به تو دارن اینو میگه؟ باور قلبیمه و من فکر میکنم شاید این مدل فکر کردن رو اگر آدم تمرین کنه از خیلی از افسردگی‌ها و حتی بیماری‌های سایکوسوماتیک، یعنی بیماری‌های روانتنی که آدم‌ها به خاطر احساس پوچی و احساس بی‌معنایی‌های شدیدی که گاهن توی زندگی باهاش مواجه میشن، درگیرش میشن، پیشگیری میکنه. یعنی من خیلی وقتا دیدم در یک مشکل یکسان
من و یک دوستی یا من یا یکی از عزیزانم دو تا واکنش دادیم که زمین تا آسمون با هم فرق میکنه. مثلا من تونستم همون مشکل رو یه فرصت کنم که ازش پیشرفت کنم و اون عزیز با اینکه در کنار من بوده مثلا مریض شده، افتاده، اصلا به هم ریخته و من نمیخوام بگم من از اون خیلی قوی ترم یا باهوش ترم، هیچ کدوم اینا نبوده. من فقط تونستم قصه ای رو درست کنم که اون لحظه یه معنای دیگه برام پیدا کنه و احساس کنم که چجوری این کارو میکنی؟ من هر اتفاقی که تو زندگی میفته به خودم میگم که هر اتفاقی، یعنی دارک ترین اتفاقات ممکن، به خودم میگم که اوکی الان با این مواجه شدی و مهم نیست که بقیه چی کار میکنن یا قبلا آدم‌ها در یه همچین موقعیتایی چی کار میکردن، تو چی کار میتونی بکنی که برات فرصت شه. بعد چی میشه؟ و بعد یه راه حل جدید میاد به طرز عجیبی، یک سری میاد و تو آزمون خطا میکنی و کم کم پیدا میکنی. تعدد راه حل رو چجوری مدیریت میکنی؟ تجربه الان کمکم میکنه خیلی جاها دیگه، ولی کی دو تا آدم دارم تو هر موضوعی که مشورت بگیرم باشون، یعنی ازشون بپرسم اگه فقط یه راه حل بیاد چیکار میکنی؟ انجامش میدم. تکاپو نداری برای اینکه راه حل‌های جدیدی رو پیدا کنی براش؟ من حالا باز اینم به واسطه شاید نوعی که زندگی کردم و هدف گذاری کردم خیلی تمرینش کردم. من معمولا همیشه اصطلاحاً چند تا تیکت تو جیبم دارم، یعنی هیچ وقت نمیذارم یه بلیت فقط تو دستم باشه، ولی گاهی وقتا شاید لحظه‌هایی رو داشتم که مواجه شدم با یک راه و اون یک راهو انجام دادم. احساس میکنم یه جایی تو یک راهی رو داری که بعد انجامش بدی که شاید 100% مطلوب نیست برات، یعنی ایدئالت نیست، ولی همون یک راه تو رو به یه چند راهی میرسونه. اینو دارم باز میکنم به خاطر اینکه معمولاً موقعی که ما به یه راه حل میرسیم داریم شهودی به مسئله نگاه میکنیم، یعنی احساساتمون درگیر مسئله شده که فقط یه راه میبینی. اون دوستی که مثلا توی یک موقعیت مشابه تو نشسته قرار گرفته و خودش رو باخته، به قول معروف ویران شده، چون فقط داره با مسئله احساسی برخورد میکنه، اون اتفاقو داره تجربه میکنه. ولی وقتی که میایم از شهود فاصله میگیریم، از منطقمون استفاده میکنیم، شروع میکنیم از زوایای مختلف نگاه کردن، از ابزارهای مختلف استفاده کردن، دیگه این مدلی نیست که یک مسیر یا یک راه حل داشته باشی. خود اون پدیده خلاقیت از یک جنس دیگه ای میشه. حالا تو داری میسنجی بین راه‌ها و روش‌های مختلف، بین ایده‌های متنوع که کدومش اون چیزی که میخوای رو بیشتر جلوی پات قرار میده. برای همین دارم ازت میپرسم آیا تو تلاش زمانی میکنم که راه که حل بیشتر پیدا کنم؟ 100%. چطور حالا این تلاشو داری انجام میدی؟ ببین تحلیل میکنم، یعنی من این بازی تحلیل رو خیلی دوست دارم. من حتی واکنش آدم‌ها به مشکلات رو هم تحلیل میکنم. یعنی وقتی یه نفر بهم میگه که من مثلا این ورشکستگی برام پیش اومد یا این چالش برام پیش اومد، این جدایی برام پیش اومد و بعدش اینجوری شد، من خیلی قصه های آدم‌ها رو هم گوش میدم، هم تو دنیای واقعی هم تو دنیای کتابا و پادکست‌ها دنبال میکنم. نگاه میکنم خب این آدم تو این موقعیت چرا این راهو انتخاب کرد؟ چه راههای دیگه‌ای پیش روش بود؟ اگه راه دیگه‌ای رو انتخاب میکرد چی میشد؟ و حتی از آدم‌ها در مورد پشیمونی‌هاشون من همیشه میپرسم. حتی اون کتابم قدرت پشیمانی، از این جذب شدم، یعنی اولین بار وقتی The Power of Regret رو دیدم جذب عنوانش شدم، به خاطر اینکه به خودم گفتم چقدر جذاب اون چیزی که آدم‌ها فکر میکنن بدترین حس دنیا یعنی پشیمونی میتونه قدرتی داشته باشه برای اینکه رشد کنی. یعنی منفی ترین حس هم میتونه سوخت جت تو برای رشد کردن باشه. و من پشیمونی‌های بقیه رو گوش میدم، حرفای بقیه رو گوش میدم و یک بازی ذهنی رو دائم دارم انجام میدم که احتمالاً تو هر موقعیتی ما چطوری میتونیم به چند تا گزینه برسیم و بعد بهترین تصمیم رو بگیریم. ولی موقعیتایی هم هست که گزینه‌ها محدود، شرایط خیلی خاصه، ولی باز به نظر من همیشه تصمیم گرفتن بهتر از تصمیم نگرفتن. صحبت دیگه اشاره‌ای داشتی با یک سری آدما همفکری هم میکنیم وقتی که به راه حل‌های مختلف میرسی. اون آدما چه ویژگی‌هایی دارن؟ اون آدما از من جلوترن خیلی، یعنی چیزایی رو زیست کردن. مثلا توی بیزینسم، توی موضوعات حالا شخصی‌تر و اینا بیشتر با خانواده مشورت میکنم، ولی تو موضوعات مربوط به بیزینسم اینم یاد گرفتم تو چند سال اخیر. وقتی آدمای دور تو
اون سطحی از بیزینس یا تجربه هایی رو که من الان تو دنیای بین الملل دارم باشون مواجه میشم نداشتن، توصیه هاشون بیشتر از جنس مراقبته. یعنی وقتی تو بهشون میگی من مثلا یه همچین پیشنهاد کاری شده، یه همچین فرصتی برام هست، بیشتر میگن حواست جمع باشه، مراقب باش، بیشتر شک و تردید شاید تو دلت بندازن، چون دیدی ندارن، تجربه‌ای ندارن نسبت به اون موضوع. یکی دو تا آدم دارم که یعنی دو تا مشاور دارم که حالا در واقع دوستم بودن، بعد تبدیل شدن به مشاور، که اونها این مسیرها رو خیلی رفتن، یعنی دنیا رو گشتن، بیزینس‌های بین‌المللی داشتن و وقتی دچار این مشکلات میشم از اونها میپرسم و اون ازشون هم ممنونم که همیشه این اجازه رو بهم دادن که ازشون بپرسم و کاملا پاسخ متفاوته. یعنی کاملا از یک پاسخ احساسی مراقب خودت باشه، حواست جمع باشه، تبدیل میشه به یک پاسخ استراتژیک و یک پلنی واسه چیده میشه و تازه میفهمی که اوکی، با توجه به این پاسخ من اینو بلد نیستم، باید برم یاد بگیرم، روی موضوع باید برم کار کنم، این مهارتیه که من نداشتم. مدل قرارداد نویسیم اشکال داره، اینجا مثلا مدل مذاکره هم مشکل داره، خیلی حرفه‌ای‌تر برخورد میکنم اینجوری با موضوعات. این خیلی بهم کمک کرده و من کلا اعتقاد دارم که همه چی رو نباید تجربه کرد. یعنی چی؟ یعنی باید از تجربه‌های بقیه یاد گرفت و یه جاهایی از رنجای اضافی که دنیا ممکنه به تحمیل کنه میتونی پیشگیری کنی، چون زندگی در کل به تو یه سری رنج رو غیر منتظره تحمیل میکنه و تو خیلی جا زخمی میشی و این قاعده زندگیه. و وقتی جایی میتونی رنج کمتری رو تجربه کنی، به نظرم باید انقدر هوشمند باشی که حواست باشه از خودت مراقبت کنی. اینم باز یه جایی یادش گرفتم. من آدمی بودم که فکر کردم همه چی رو باید با رنج و سختی به دست بیاری، پوستت کنده بشه. تا اینکه یه روزی دوستی بهم یه حرف جالبی زد. دوستاش تعریف کردم از یه ماجرای چجوری گذر کردم. بعد دیدم داره گریه میکنه. گفتم چرا گریه میکنی؟ من گذر کردم، من اینو ردش کردم، تونستم، از پسش برآمدم. تو قرار نیستش که برای اینکه رشد کنی تا این حد زخمی بشی. اون آدمی که بالای قله است نباید یه روح زخمی و یک روان متلاشی شده داشته باشه. نیاز داری خوشحال‌تر باشی و میتونی یه جاهایی داری اضافی رنج میکشی، میتونی مشورت بگیری، بپرسی، کمک بگیری. قوی بودن خیلی وقتا یعنی درست کمک گرفتن. این خیلی به من کمک کرد. شجاعتم تو کمک گرفتن بیشتر شد. از یه آدمی که میگفت همه چی رو خودش حل کنه، همه چی رو خودش، همه اون 7 راه حل خودش پیدا کنه، تبدیل شد به یه آدمی که مشورت میگیره و تجربه‌های بقیه رو هم ازشون ایده میگیره. به این کار چی میگی؟ اگه بخوای لیبلش بزنی. بخوام لیبل بزنم، از تجربه‌های بقیه استفاده کردن و یاد گرفتن. فکر می‌کنم قرض گرفتن تجربه بقیه میشه، شاید قرض گرفتن تجربه بقیه. تا کی درگیریت خلاقیت بود؟ همیشه هست. خلاقیت از من جدا نمیشه. ولی خلاقیت الان برای من یه مقدار مشخصاً توی یک فضای محدودتری داره کار میکنه و معنا داره. قبلا خلاقیت رو خیلی گسترده تر داشتم بهش فکر میکردم. گفتم آموزش خلاقیت، چگونه خلاق باشیم، خلاق زندگی کنیم تو همه ابعاد. الان خلاقیت رو متمرکز کردم توی بیزینس. من بیرون که نگاه میکنم این مدل میبینم که جز ارزش برنده قبلیت بوده و الان نیست. درست احساس میکنم؟ از بعد این که خب من الان لاکچری بیزینس ادوایزرم، این در واقع به کسب و کارهای لوکس و پریمیوم مشاوره فقط میدم. طبیعتاً وقتی ما وارد لاین لاکچری میشیم، به خصوص لاکچری، حالا باز تو پریمیوم نه، چهارچوب بیشتری رو داریم واسه کارمون و یه سری قواعدی رو داریم که به واسطه این که ما تعریف کردیم ما لوکس هستیم، باید رو اون قواعد پیش بریم و این باعث میشه که دستمون تو خلاقیت یه مقدار بسته میشه. ولی در دل همون جریانی که داره پیش میره هم ما خلاقیت رو زیست میکنیم و انجامش میدیم. یعنی من در نهایت دارم با خلاقانه ترین روش‌های ممکن به اون بیزینس ها مشاوره میدم و خدمات میدم و براشون استراتژی تدوین میکنم و به مارکتینگشون و برندینگشون کمک میکنم. ولی از بیرون اون نمایشه دیگه اونقدر بی‌پروا نمیتونه باشه. من مثلا این نیستش که توی کارت هنوز خلاقیت رو داری استفاده میکنی یا نه. تو تا یک زمانی اسمت گره خورده بوده به همیشه خلاق. آره، خلاقیت. ولی الان رهاش کردی. درسته. خب و رفتی یک بعد دیگه از خودت رو داری دنبال میکنی، زندگی میکنی، متمرکز شدی روش. یک کسی که دنبال رو علم، دنبال رو دانشه و بعد از اونجا سویچ کرده رفته اون بعد دیگه خودش رو که از کودکی بهش علاقه‌مند بوده و بحث کسب و کار رو دنبال کردن. این پازله. سویچ نیست. من اینو سویچ نمیبینم. من
دانش رو کجا بهش رسیدم و هنوزم میگم، به همه میگم، یعنی واقعا یه جمله زندگی منو عوض کرد در همون دوران دبیرستانم. دانش یعنی قدرت. این جمله رو هم توی یکی از کتابای رابینز من دیدم تو کتابخونه مدرسه. یه تایمی تو نوجوانی برای هممون پیش میاد. احساس میکنیم که کلاً کافی نیستیم. من تو همون مدرسه فرزانگان که خیلی هم براش جنگیده بودم به این نتیجه رسیدم که من اصلا چرا اینجا؟ همه باهوشن، همه زیبان، همه پدر مادراشون آدمای خفنین و من اصلا کجای این دنیام؟ سهم این نعمت‌ها چرا به من نرسیده؟ چرا من اون زیبایی رو ندارم، اون هوش رو ندارم، یا پدر مادری رو که حالا مثلا ما داشتیم همکلاسی‌هایی که پدر مادرشون مثلا تو دانشگاه‌های تهران شهید بهشتی سمت‌های بزرگی داشتن، هیئت علمی بودن. مثلا یادم یه مسابقه پژوهشی ما می‌رفتیم خوارزمی و داور مسابقه که از پدر که از دوستای ما بود و من خیلی برام این موضوع عجیب بود. گفتم من دارم جایی مسابقه میدم که بابای مثلا همکلاسی من داره داوریش میکنه، سهم من کجاست؟ توی ظاهر میدیدم خب خیلی‌ها واقعا این هنرپیشه‌هان، اون موقع مثلا حالا تو اینستاگرام ما این کایلی جنر رو اینا رو هم نگاه می‌کردیم، طبیعتا مثل هر نوجوان دیگه‌ای میگفتیم خب اوکی ما که کلاً هیچ اشتراکی با اینا نمیتونیم داشته باشیم، مثلا از خوشگلی و ظاهرم، پس مسیرمون یه جورایی تو این مسیر نمیتونه باشه، ما نمیتونیم دیده بشیم به خاطر ظاهرمون. خیلی شدید این احساس ناکافی بودن رو من خیلی زیاد داشتم، حتی عکس دوست نداشتم بگیرم در حد شدید. و بعد هوشم، خب من خیلی درس میخوندم، درس خون بودم، ولی من تو مدرسه معمولی شاگرد اول بودم. تو فرزانگان من به عنوان یک کسی که ADHD هم دارم و پیش فعالم و دوست دارم هم پژوهش کنم، المپیاد باشم، هم کار همه جا باشم، طبیعتا نمیتونستم شاگرد اول باشم. و بعد میدیدم همکلاسی دارم که اون کدی که ما موقع برنامه‌نویسی C++ و اینا انجام میدیم، اون کدی که من بعد 3 روز 4 روز روش کار کنم و تو سرویس میزنه لپتاپشو میبنده میره خونه. پس تو هوشم من میدیدم که جای رقابتی خیلی برای من نیست. تو این حال بودم که یه جمله خوندم، دانش یعنی قدرت. گفتم مهرسا قدرت تو از یادگیری بگیر. تا میتونی کتاب بخون، تا میتونی یاد بگیر، مهارتاتو افزایش بده، سخنرانی یاد بگیر. من خیلی خجالتی بودم اون موقع و تو کلاس اصلا حرف نمیزدم. مهارت ارتباطی یاد بگیر و از اون موقع من شروع کردم مثلا یادگیری مهارت‌های نرم، همون سافت اسکیلز. انگیزه‌م هم همش این جمله رابینز بود. میگفتم الان هیچکی نمیفهمه تو داری چیکار می‌کنی. واقعا هم هیچکی نمی‌فهمید. حتی یه سری فهم کردن رد دادم، دیوونه شد. واقعا فهم کردن میگفتن، حتی مشاورمون صدام کرد، داستان چیه؟ تو چیکار داری می‌کنی؟ و حتی خانواده متوجه نمیشه. من یواشکی کتاب می‌خوندم. کتابای مثلا غیر درسی رو می‌بردم تو کلاس، لای مثلا کلاسورم میذاشتم سر کلاس که مثلا معلم داشت مسئله حل می‌کرد و اینا، من زیر میز می‌شستم کتاب غیر درسی می‌خوندم، ولی نه رمان عاشقانه و اینا، کتابای روانشناسی. و اون موقع این دانش یعنی قدرت شروع شد برای من تو زندگی و من باور دارم به حرفی که مامان بابام بهم زدن، یعنی ازشون ممنونم. مامان بابای من به من میگفتن تو باید دانشمند بشی و منم به این جمله رسیدم تو اون کتابه و هنوزم میگم علم تو، مهارت تو هیچ کس نمیتونه ازت بگیره. شاید هزاران آدم باشن که از ما موقعیت خانوادگیشون ظاهریشون بهتر باشه، یه هر اتفاقی ممکنه براشون بیفته که اون موقعیت ظاهری یا اون موقعیت خانوادگی دیگه معنادار نباشه، حالا به هر دلیلی، از دست دادن عزیزان، نمیدونم یک تصادفی، یه بیماری، و اینکه به اضافه اینکه تو این چیزا همیشه دست بالای دست زیاده، ولی اون مهارتی که تو به دستش آوردی رو اولا هیچ کس نمیتونه از تو بگیرتش و بعد وقتی تو تعهد داری که من میتونم یه یادگیرنده حرفه‌ای باشم، میبینی یه نفر دیگه از تو یه چیزی رو بیشتر بلده، چه بهتر، میری باهاش دوست میشی، تو هم یاد میگیری، تو هم میری منبع رو پیدا میکنی و میخونی و میفهمیش. ما تو یادگیری جاییه که میتونیم توی بازی بریم، ولی من نمیتونم مثلا فامیلیمو عوض کنم، نمیتونم مثلا چقدر من جراحی زیبایی کنم تا به اون استانداردی که جامعه مثلا میخواد قبولش کنه برسم. و بعد میرسیم به یه جایی که میبینی نه اون فامیلیه مهمه، نه اون ظاهره اون قدری مهمه. من به این رسیدم و بعد میبینی اون چیزی که در به روت داره باز میکنه مهارتیه که تو رو غیر قابل جایگزین کرده. و شاید آدم‌ها بخوان بگن اوکی با قیافت حال نمی‌کنیم، مثلا نمیدونم با بک‌گراند خانوادگیت حال نمی‌کنی، با هر چیزی حال نمی‌کنی، ولی میگن ببین این کاری رو بلده که هر کسی بلد نیست، مجبوره باشه. دانش با مهارت چیه؟ چون دو تا کلمه کلیدی. من دانش رو وقتی میگم، من کلا وقتی میگم دانش، قطعا منظورم اون دانشیه که تو زندگی میتونه به کار گرفته بشه، یعنی کاربردی نگاه میکنم بهش و میگم مثلا سواد یعنی تو بتونی اون چیزی که یاد گرفتی رو به کار بگیری. اگه فقط داری یاد میگیری و فقط میدونی و عمل نمیکنی اصلا نیست. ولی اینکه میگم مهارت با دانش، خیلی چیزا از جنس
تجربه است. خیلی چیزا از جنس اینه که بخونی بشنوی. یه جایی ما تو تجربه داریم یه چیزایی رو کسب می‌کنیم. اون چیزایی که تو تجربه یاد میگیرم و اسمشو میذارم مهارت. مثلا مهارت ارتباطی رو من تو کتابا یاد نگرفتم. توی ارتباطات واقعی یاد گرفتم. توی نشنیدن، دیس شدن، درایی که روم بسته شد یاد گرفتم. اون آدمایی به من اتیکت تو بیزنس رو یاد دادن که منو حذف کردن، که نخواستن باهام کار کنن. اون آدمایی که منو دور زدن، اینا به من یاد دادن چجوری تو بیزنس من باید معامله کنم، مذاکره کنم، ارتباط برقرار کنم. و این از جنس تجربه بود بیشتر، این مهارته برای اینکه به دست بیاد، تا از جنس اینکه من تو کتابا بخونم. تو کتابا میخوندم نمیفهمیدم، یعنی اونقدری نمیفهمیدمش که وقتی رفتم تو وسط میدون بتونم به کار بگیرمش. ولی تو آزمون و خطایی که تو تجربه به دست اومد، با اون اینسایت و بینشی که از حرف‌هایی که شنیده بودم و خونده بودم بود، من به اون مهارت دست پیدا کردم. و این میشد اون مهارت. اولویت و ارزش دانش تا کجا که همیشه همین لحظه، هر روز من دارم این چیزی یاد میگیرم. نه اون تمرکزی که داشتی تو نوجوانی که بعد من برم هی دانش آموز باشم، همیشه این اصلا قطع نشده و همیشه هم من عملگرم. من همون موقع یه پیج یواشکی داشتم و محتوا تولید می‌کردم و 30,000 تا فالوور داشتم اون زمان. محتوا چی بود؟ محتوام در مورد پروداکت‌ها، محصولات، فیلم‌ها و موسیقیایی که خواننده‌ها و سلبریتی‌ها تولید می‌کردن. من یه سری تیزر و ویدیو و عکسای وایرالی درست می‌کردم و واقعا وایرال می‌شد. دیدم اون موقع سایت برترینا خیلی از پست‌های من و ویدیوهای منو می‌ذاشت. تیوی پلاس بعضی بخشایی از ویدیوهای منو می‌ذاشت و من با خیلی سلبریتی‌ها اون موقع ارتباط گرفتم. آدمایی که دوست داشتم از نزدیک ببینمشون، آرزوم بود، فنشون بودم و یه جوری پیج هنری فرهنگی بود و هیچ کس هم نمی‌دونست که من پشتشم. عکس خودم، اسم خودم، هیچی نبود. خیلی برام جالب بود. خیلی وقتا آدمای مشهوری که حالا من دوست داشتم باشون. چند سالت بود وقتی 13-14 سالم. یعنی همزمان با ورودت به فرزانگان و ذهنیتی که نسبت به دانش پیدا کرده بودی، دقیقاً شروع کردم یواشکی و هی بزرگ شد. تو 15-16 سالگی به اوج خودش رسید و به اوج خودش که رسید در سال کنکورم پیجو بستم. دلیلم داشتم برای این کار. درش خیلی گوشی تو خانواده ضبط کرد؟ نه خانواده تو این قضیه خانواده چون من انیمیشن درست می‌کردم و کار گرافیکی می‌کردم. عاشق این کار بودم و تنها چیزی بود که تو اون روزا احساس می‌کردم به زندگیم داره معنا میده. ولی یه جایی من اینو یه بار دیگه تعریفش کردم، ولی به نظرم همیشه میشه تعریفش کرد. من یه جایی دعوت شدم یه ایونتی به واسطه اون پیجم از طرف یکی از اون خواننده‌هایی که من براشون کلیپ درست کرده بودم و خیلی هاشون کلیپ‌های منو تو پیجاشون می‌ذاشتن، منو منشن می‌کردن. با خیلی صفحه‌های افراد مشهور من فالو شده بودم، همه رو اسکرین شات داشتم که من مثلا 10 تا هنرپیشه منو لایک کردن، نمیدونم کامنت گذاشتن. ارزش بوده اون موقع دیگه برای یه بچه. احساس می‌کردم هویت دارم پیدا می‌کنم، جایگاه دارم پیدا می‌کنم. ما دعوت شدیم یه تئاتری و پدرم هم اتفاقا همراهیم کرد. گفتم با من به واسطه این برنامه دعوت، فردا هم امتحان فیزیک دارم. بابام گفتش که خب، مامانم که 100% این بود که بعد بشینی فیزیکتو بخونی و این کارهای بیهوده رو انجام ندی. و بابام گفتش که خب کدومش تکرار میشه؟ گفتم قطعا امتحان فیزیکو میشه دوباره داد. ولی این تئاتر و این فرصت تکرار نمیشه. گفت باشه میریم تئاتر. گفتم حالا باشه، من برگشتم تا صبح میشینم فیزیک میخونم. از اونها که هیچ وقتم نمیرسی، جون نداری بخونی. بعد رفتیم تئاتر رو و اونجا وقتی تئاتر تموم شد اسم من، خب مهمونای زیادی بودن. خیلیشون آرتیست بودن، یکیشون روانشناس بود. روانشناس خیلی مشهوری بودن. ایشون اون موقع تو اینستاگرام دعوت شده بودن. بقیه هم بیشتر هنرپیشه و خواننده و اینا بودن و منم به عنوان ادمین اون پیج صدام کردن. ممنون از حضور ادمین پیج مثلا ایکس. و بعد که تموم شد همه مردم اومدن با سلبریتی‌ها عکس گرفتن و من تنها آدمی بودم که هیچ کسی سمتم نیومد. بعد اونجا من یهو به خودم گفتم پرسا داری چی کار میکنی؟ تو الان یه پیجی داری، اوکی فالوورای زیاده، ویوهای زیاده، ولی تو هیچی نیستی. تو یه پیجی. تو واقعا از زندگی و آینده خودت میخوای که یه پیج باشی، واقعا پتانسیل خودت فقط یه پیج بودن میبینی. تو باید هویت مشخص‌تری داشته باشی. تو که آرتیست نمیخوای بشی. مثلا تو ذهنم این بود که مسیر من نیست، یعنی من استعداد خاصی توش ندارم. تو باید یه شغلی داشته باشی. اونجا تو ذهنم اون روانشناس اومد. گفتم این آقای دکتر اینجا هست، تو میتونی روانشناس باشی. بگم مرسا روانشناسه، مرسا یه تخصصی داره، تو بگم مرسا ادمین پیج فلان. خب که چی؟ خب تو قابل جایگزینی. واقعا اون موقع نمیدونم چه جوری این تو ذهنم اومد. من همون شب پیجو
دیاکتیو کردم و بستمش. و به خودم گفتم مرسا یه جوری باید رو خودت کار کنی که آدما حرفاتو قبول داشته باشن، جایگاهتو قبول داشته باشن، تو یه پیج نباید باشی. و بعد مسیر من دیگه رفت به سمت اینکه خیلی جدی من پیگیری دانشو داشتم و دوست داشتم سخنران بشم. تو اون مسیر من نمیدونم چیه، انگار اینو نمیدونم چیه، بر خودم الان که از بیرون نگاه میکنم جالبه. من هی جاهایی قرار میگرفتم که اون استعداد بیزینسیم، اون تالنت فروشندگیم استفاده میشد. یعنی من مثلا یهو تو این فضای فرهنگی و کتاب فروش شدم. کار مارکتینگ رو کتاب کردم. تو فضای آموزش و روانشناسی به اساتیدی که می‌خواستن مثلا دوره‌هاشون رو بفروشن، پیجشون رو بیارن بالا، من خدمات مارکتینگ و دیجیتال مارکتینگ اون موقع میدادم. دقیقاً همون موقعی که من هنوز دانشگاه نرفته بودم، همون سال پیش دانشگاهی. یعنی بازی کاری من شروع شد. و من با همون روانشناسی که اونجا دیده بودم تمام تلاش کردم که کانکشن بزنم و باهاش بتونم ارتباط بگیرم و این کارو کردم. این دانش و مهارت فروش رو کجا به دست آورده بودی؟ واقعاً بود. من تو مدرسه همیشه یه چیزی میفروختم. همیشه پیکسل میفروختم، همیشه یه دستبندی، یه چیز عجیب غریبی دستم میکردم. بعد گفتم کجا خریدی؟ گفتم خودم واسهتون میخرم. واسه همه میخریدم، میفروختم، سود میکردم. بچگی‌ها چی؟ بچگیام نه، خیلی همیشه خجالتی بودم. بیشتر اون دبیرستان یه ذره من شروع کردم از اون پوسته اومدن بیرون. ولی پول دوست داشتی؟ اصلا پولش برام مهم نبود. برام هیجان این جذاب بود که من یه دستبندی رو دارم میفروشم که از شاگرد اول کلاس که قطعاً همه میدونستن دانشگاه تهران پزشکی قبول میشه، تا مثلا اونی که باباش یه آدم معروف و خفنیه، تا همه بچه‌ها این دستبنده دستشونه. چی بهت تاثیرگذاری، اثر، خیلی حالمو خوب میکرد و احساس فوق‌العاده‌ای داشتم. یه مدت بوکمارک میفروختم. بعد یادمه که ما میرفتیم پیش معلمای کنکورمون ازشون سوال بپرسیم. بعد وقتی که رفتم، خب کتابامو که باز کردم بوکمارک رو دید، گفتش که تا دیدم تو کتاب یکی از بچه‌ها رو اسپورت مثلا سارا این بوکمارک رو، گفتم این کار مرسا اینا رو ترند کرده. حالا سارا کی بود؟ اونی بود که ریاضیشو 100 میزد. و این خیلی حس جالبی مثلا برای من بود که من دارم به کسی پروداکتم و محصولم و یا اون چیزی که خودم حالا به هر حال برام جالبه رو میفروشم و ترندش کردم تو مدرسه، که یه شاگرد اولیه که اصلا این کسی نمیتونه تمرکزمون رو به هم بزنه، اون فقط روی این بود که 100 بزنه رتبه یک کنکور شه. یعنی من تونستم به اون بوکمارک بفروشم و خیلی برام چیزه، برای خودم حس خیلی قدرت جذابی بود. دلشونه قدرت. آره من میدونستم، برام این تأثیر و قدرت. آره تأثیرم نی، قدرته. احساس اینو میکردی، اون داری میگی خودت هم دیگه، اون کسی که 100 میزد داشت پروداکت منو میگرفت. خیلی برام اون دنبال این بودش که من چی میخوام عرضه کنم بیاد سمت. اصلا یه چیز بامزه که یادم، من یه ایده دادم اون موقع. معلم ریاضی ما خیلی محبوب بود و یکی از معلمایی بود که خیلی بچه‌ها توجه ویژه‌ای بهشون داشتن، خیلی متد تدریسشون و شخصیتشون خیلی کاریزماتیک بود. و من یه روز رفتمش گفتم که استاد من یه ایده ای دارم، میتونم با شما مطرح کنم. همیشه هم میگفت تو بیزینس وومن کلاسی، یعنی همیشه میگفت که تو ایده های بیزینسی داری و بیزینس میدونی. و همون موقع ایده میدادم مثلا به استادام، میگفتم چرا پیجتون رو قوی نمی‌کنید، من میتونم رو پیجتون کمک کنم. پیش دانشگاهی بودم، یعنی توی سنی که هنوزم اینستاگرام مثل الان انقدر مهم نبود واسه آدما. این صرف میگن شوخیه یا بچه‌بازیه. سالیه مثلا 95 96. بعد گفتم که بچه‌ها خیلی شما رو دوست دارن و همه دوست دارن که یه یادداشتی، یه دست‌نوشته از شما داشته باشن. من اون موقع پیکسل درست می‌کردم. گفتم میشه من یه دست‌نویس از شما بگیرم؟ دست‌ساز درست می‌کردی؟ دست‌ساز درست می‌کردم. گفتم میتونم از شما یه امضا بگیرم، یه یادداشتی رو بنویسید، من اینو چاپ کنم، اسکن کنم روی پیکسل و به بچه‌ها بدم. بعد گفتش که خب هزینه‌اش چی میشه؟ گفتم خودم پولشو میدم. گفت خودت؟ بعد چه گفت بابا پول دار. حالا شوخی کردم. و من حالا پلنم چی بود؟ ما تو مدرسه چندین کلاس بودیم. مثلا مثال میزنم، مثلا 300 تا دانش آموز بودیم. ما واسه کلاس خودمون، من واسه اون 30 نفر اینو میخرم، اینا اینو دست مثلا میزنن به لباسشون، میزنن به جامه دادیشون، اینا این وایرال میشه تو مدرسه و بقیه میگن اینو از چجوری ما میتونیم داشته باشیم و فقط من دارمش و من به بقیه میفروشم. و همین کارو کردم. این فیدبکو چون میدیدن بچه‌ها از استاد دارن میگیرن، همه دوست داشتن. حتی مثلا من میدم بعضی بچه‌ها میگن خب ما یه دونه داریم، یه دونه جامه دادیمون زدیم، یه دونه هم رو جیبمون بزنیم. اشاره کردی که تو کلاس کتاب میخوندی، کلا کتاب برای پیدا کردن دانشه برات مهم بود.
گفتی تونی رابینز میخوندی. همه چی میخوندم. هر چیزی که دست من میومد من میخوندم. کتاب برای من مثل جواهر بود تا مدت‌ها. و من همه چی خوندم. ولی نان فیکشن میخوندی فقط؟ نه، رمانم میخوندم، عاشقانه هم میخوندم، ولی اون چیزی که منو میکشوند کتابای بیشتر توسعه فردی روانشناسی بودن بیشتر. بعد رو میخوندی مثلا غیر از اون موقع بیشترین کتابایی که تو ذهنم تاثیرگذاره رو الان اسمشون یادمه. اثر مرکب دارن هاردی فوق‌العاده برام تاثیرگذار بود. خیلی زندگیمو اصلا یه پله برد بالاتر. کتاب در تکاپوی معنا که داستان اون کرمیه که نمیدونه میخواد چی کاره بشه و بعد فکر میکنه تو این دنیای جایی واسش نیست. دقیقاً داستان خودم بود انگار. میره تو زمین مورچه ها میبینه نمیتونه دونه جمع کنه، میره تو مسیر عنکبوتا میبینه خورده ممکنه بشه، میبینه هیچی نیست. دقیقاً احساس میکنه میگه من چیم، بعد میفهمه که بعد وایس پیله ببافه و بعد پروانه میشه و بعد تازه پیله که میبافه اون تیکش شوک اصلی داستان بر من اونجا بود که این پیله رو بافت و فکر خب اینجا خوشحاله، گرمه، نرمه، همه چی خوبه و بعد متوجه شد که بعد این چیزی که انقدر حالشو داره خوب میکنه رو بعد باز کنه. سرنوشتش پروانه بودنه، نه در پیله گرم بودن. واقعا رو تاثیر داشت اینا تو اون سن سال؟ تکون میخورد ذهنم. من البته همیشه بچه‌ای بودم که عاشق معاشرت با آدم بزرگا بودم. اینو مامانم همیشه میگه. دوست داشتم با آدمای 20 سال بزرگتر از خودم بشینم حرف بزنم، پای حرف بزرگترا بشینم. زود بزرگ شده بودم کلا تو اینجور چیزا. زود بزرگ شده بودی یا دوست داشتی زود بزرگ شی؟ دوست داشتم زود بزرگ شم و شاید تا 17 سالگیم همیشه روز تولدم که شمعمو فوت می‌کردم آرزوم بود که زودتر بزرگ شم. که چی؟ فکر می‌کردم که دستم بسته است تو بچگی دیگه، یعنی احساس می‌کردم که من یه جورایی چون بچه‌ام نمیتونم چیزایی که دوست دارم رو انجام بدم، تو مغزم بعد حبس شم. و میگفتم هی رو عدد 18 میگفتم خدای من زودتر 18 سالم بشه. میگفتم چی آرزو کردی؟ میگفتم زودتر بزرگ شم. بعد مامانم اینا همیشه میگفتن یه روزی میرسه که سنتو کم می‌کنی، یه روزی میرسه که دوست نداری زود بزرگ شی. ولی واقعا تا 17 سالگی همیشه گفتم خدای من چرا بزرگ نمیشم؟ چرا این هنوز 1 هفته؟ چرا این 1 9 نیست، 1 20 نیست، 30 نیست؟ دوست داشتم هی بزرگ شم. و دیگه چه تصویری رو برای خودت می‌دیدی؟ تصویری که می‌دیدم اون موقع سخنران بودن، رو استیج داری حرف میزنی، به آدما داری کمک میکنی. تصویر از کجا شکل گرفته بود؟ تصویر از کجا شکل گرفته بود؟ از کتابایی که میخوندم. بیشتر تصویری بود که تو کتابا بود تا فیلم و اینا بگم. کتابا بهم تصویر میدادن. من تو ترویج علم دوست داشتم این شخصیت، یعنی ساینس کامیونیکیشن دوست داشتم انجام بدم. دوست داشتم کسی باشم که دارم ترویج علم میکنم، ولی فضای علمی خیلی سریع و خیلی تند تصمیم منو عوض کرد. تجربه کردنش؟ من تو فضای علمی خیلی اکتیو بودم. حالا خیلی اصلا من از دوران نوروساینس و فعالیتامون زمان میشناسن، چون اون تایم من خیلی دیده شدم، چون تایم کووید بود و خیلی من وایرال شدم تو اون تایم تو کامیونیتی که خب به هر حال علمی بودن. یکم بذار قبل‌ترش رو اینو بگم، من تو دارن هاردی و رابینز نموندم. من خیلی سریع اومدم نقد اینا رو خوندن و شنیدن و رفتم تو فضای فلسفه. رفتم دنیای صوفی خوندم، یالوم خوندم، بعد یه مدت یه ذره رفتم تو فضای انتلکتر، کامو خوندم، داستایوفسکی خوندم. فضاهای مختلف رو دیدم. ولی یه چیزی رو صادقانه بگم، شاید به دل همه نشینه این حرف. من یه جایی دیدم که اون دوستای من که خیلی حالا انتلکتن و روشن فکرن، مثلا شاید سال اول دانشگاه من بود، فروید میخونن، کامو میخونن، چون من خیلی تایمی هم رفتم درگیر فروید و یونگ و ایناشم، به خصوص فروید، چون احساس میکردم فروید جسورتره. من جسارت همیشه جذبم میکرد. جسارت جز کلیدواژه‌ای که همیشه همراه من بوده، جسارت، شجاعت. و من شجاع نبودم، شجاع شدم. اینم بگم. خیلی اتفاقا محتاط بودم. خیلی شجاعت رو خیلی پرورش دادم در خودم، مثل یک عضله که آدم پرورشش میده. من یه چیزی اونجا دیدم که چرا من همکلاسی‌های من یا دوستان من، حالا خیلیشون شاید دانشجوی دکترا بودن، که درگیر این مایندست و فکرن، نه پول دارن در میارن، نه شرایط اقتصادیشون خوبه، نه حال دلشون خوبه، نه لایف استایلشون خوبه. میدیدم اینا یه سیگاری دستشون، و سیگار کشیدن اشکال نداره ها، آدم میتونه سیگار بشه خوشحال باشه، و دارن قُر میزنن و دارن بقیه رو دیس میکنن. و من یه جایی همون موقع، و بعد بعضیاشون متاسفانه حتی درگیر مواد شدن خیلی زود، و من احساس کردم که این مسیر یه جایش اشکال داره. و من همیشه ازشون اینو میپرسیدم، گفتم شما خیلی میدونید
من مثلا فکر کردم داستایوفسکی رو فهمیدم، با شما حرف زدم فهمیدم نفهمیدم کتابش، رفتم دوباره خوندم. من فکر کردم سقوط کاما رو فهمیدم، رفتم دوباره خوندم. شما خیلی میدونید، شما راسل میخونید، نمیدونم چی میخونید، چرا حالتون بده؟ من گفتم مرسی وقتی زیاد میدونی حالت بده. گفتم خب اوکی، من نمیفهمم. من موقع روانشناسی هم میخوندم، گفتم اوکی، من به اون روانشناسی مثبت‌گرای افراطی قطعا نقد دارم و نمیپسندمش، چون اونم به شکل افراطیش دقیقاً ابزاریه که ضد تفکره، یعنی تو رو میبره به سمت یک فضای مثبت فیک. ولی اینم منفی کاذبه، یعنی همونقدر که من با مثبت‌گرای افراطی مشکل دارم، با منفی‌گرای افراطی هم مشکل دارم. و اون به من نشون داد که مرسا اون فضای تو نیست و من سریع از اون فضا اومدم بیرون. و گفتم اوکی، من اصلا اگه من قرار زرد باشم ترجیح میدم زرد باشم، ولی به این نقطه نرسم که روی دراگ و روی الکل و اینا بخوام روزمو بگذرونم و نه به کسی سودی برسونم نه خودم خوشبخت باشم. آقا این چه لایف استایلی؟ حالا اینو دارم میگم، این حالت اگزاجرشه و همه این شکلی نیستن. ولی تفکر نقاد رو جدی گرفتم. یعنی من اصلا نگفتم هرچی دارن هاردی میگه درسته. اومدم تو فضاهای مختلف، بعد رفتم سراغ ساینس. رفتم گفتم خب علم چی میگه؟ نوروساینس چی میگه؟ واقعا آیا این مغز من تغییر میکنه یا این رابینز و این دارن هاردی دارن قصه میگن میخوام پول در بیارن؟ و من اونجا با یه مفهومی به اسم نوروپلاستیسیتی آشنا شدم. حیرت انگیز بود. من اصلا اون که من کتاب میخوندم اشک میریختم. اولین بار که در مورد نوروپلاستیسیتی یه کتابی رو خوندم به اسم مغزی که خود را تغییر میده. من اشک میریختم، انگار دارم مثلا یه داستان دراماتیک میخونم. و میگفتم کاش من این کتابو زودتر خونده بودم. کاش من خیلی سالها همیشه فکر میکردم که به اندازه کافی باهوش نیستم. به اندازه کافی تو خیلی زمینه‌ها استعداد ندارم. و مفهوم استعداد رو اون کتاب زیر سوال برد با علم، با ساینس، و میگفت وقتی که داستان‌هایی رو اونجا تعریف میکرد از آدم‌هایی که با عقب ماندگی‌های ذهنی، با معلولیت‌های خیلی جدی مغزی و آتروفی‌های شدیدی که توی مغزشون بود، با تمرین و استمرار تونستن مغزی رو بسازن که اون نقص رو داره جبران میکنه. و من اونجا عاشق نوروساینس شدم و گفتم من مغزی رو دارم که اگر مهرسای امروز فکر میکنه که حافظه خوبی نداره، میتونه مهرسایی رو بسازه که حافظه فوق‌العاده‌ای رو داره. من مغزی رو دارم که اگر مهرسای امروز تو ورزش استعداد احساس میکنه نداره، من همیشه فکر می‌کردم استعداد ورزشی صفره، هیچ وقت نمیتونم ورزش کنم، ژنشو ندارم، میتونه مغزی رو بسازه که اصلا مستعد در ورزش. استمرار استمرار استمرار. و من گفتم مقدس‌ترین کلمه‌ای که من میتونم به کارش ببرم تلاشه. تلاش معنادار، تلاشی که برات معنا داره و برات یک دلیلی داره، نه تلاش از روی عادت صرف، تلاشی که یه قصه‌ای پشتشه و تو بهش باور داری، یعنی داری با یک احساسی انجامش میدی. اونجا من وارد فضای نوروساینس و ساینس شدم و بعد دیدم واقعا خیلی از حرفایی که میگن زرده، نه زرد نیست، خیلی جاها هم سبزه. منتها آدما خیلی وقتا در این که بگن زرده، یعنی مثلا ما میگیم تلاش جواب میده، طرف میگه نه خیرم، من خیلی دیدم تلاش کردن جواب نمیده. اون میخواد حال خودش رو اینجوری خوب کنه و حالش خوب میشه وقتی با خودش میگه آره چون تلاش جواب نمیداد منم خیلی جاها رها کردم و رفتم ولش کردم. این حالش رو خوب میکنه. خیلی وقتا آدما از یک سری توقف‌هاشون و از یک سری رنج‌هایی که نخواستن متوقفش کنن دارن پاداش میگیرن و میخوان از اون رنجی که پاداش میگیرن جدا نشن. و من نمیتونم حال اون آدما رو خوب کنم، فقط میتونم بگم اونا مخاطب حرفای من یا مخاطب طرز فکر من نیستن. ببین تو صحبتات یه اشاره خیلی باریکی داشتی که تفاوت هست بین دانش با مهارت. درست. ما تو دوره‌ای داریم زندگی میکنیم که اطلاعات انقدر زیاد شده، آدم‌ها فکر میکنن با کسب دانش، با دونستن در مورد موضوعات مختلف، حجم زیاد، حجم بروز، بلد میشن. خب ولی باز دوباره تو همون صحبتات هم یه اشاره‌ای داشتی، دانشی که تو بتونی کاربردیش کنی و تبدیلش کنی به یک چیزی که شخصی سازی میشه، کنار چه میدونم تجربه زیستت قرار میگیره، ارزش پیدا میکنه. من ماجرام اینه که این در اون مایه‌های باحال درست مثلا دیسیپلین داشتن، تلاش کردن، نیاز به تغییر داشتن، انقدر عمومی شده، انقدر همه
تشویق کردن تو رو باید تو زندگی تو عوض کنی، خودت رو تغییر بدی، فلان کنی، بیسا کنی، دیگه بار معنایی خودش رو از دست داده. میفهمم. یعنی اون تأثیری که باید بذاره رو دیگه نمیذاره، دم دستی شده. میفهمم، ولی من باز احساس میکنم که یه آدمایی هستن که این جمله ها و این مایندست ها بهشون کمک میکنه. من خودم نوروپلاستیسیتی، حالا اینو روش واقعا ریسرچ انجام گفتم که مثلا یه مقاله دارم درباره خلاقیت و بیس این مقاله در واقع همین نوروپلاستیسیتیه، یعنی انعطاف پذیری عصبی. ما مغزمون یه عالمه نورون و سلول عصبی داره و این نورون ها یه سری کانکشنایی با هم دیگه دارن و این شبکه‌ای که این نورون ها با هم دیگه تشکیل میدن قابل تضعیف، تقویت، آتروفی و حتی تشکیله، ولی نه به اون راحتی. مغز ما خیلی ولخرج نیست در این کار. یعنی مغز ما به راحتی نمیاد یه شبکه نورونی تشکیل بده، به راحتی نمیاد ارتباطات بین نورون هاش رو تغییر بده، به خاطر اینکه مغز ما خیلی بهینه استفاده میکنه از انرژی. اما اگر که ما به شکل مستمر و منظم یه کاری رو انجام بدیم و به شکل معنادار روش مطالعه شده، مثلا اومدن گفتن بچه‌هایی که به زور میرن کلاس پیانو تغییر تو مغزشون چجوریه، بچه‌هایی که با عشق میرن کلاس پیانو. این معنای مهمه، یعنی نوع احساسی که تو داری مهمه. همونطور که تو ورزش به ما میگن وقتی داری وزنه میزنی تجسم کن عضلاتو، حس کن عضلاتو. اگه تو داری یه پادکست گوش میدی مثلا در مورد تاریخ مثلا روسیه و داری وزنه میزنی، تأثیر وزنه زدنت متفاوته و اینو همیشه ترینرهای حرفه‌ای میگن حس میکنی عضلاتو. این و توضیح میده برات، میگه این الان مثلا داره عضلات 4 سر ران تو درگیر میکنه، این داره این عضلات تو درگیر میکنه، برات توضیح میده و این توضیحه باعث تمرکز میشه و تأثیر وزنه زدن تو بیشتر میشه. توی هر موضوع دیگه هم همینطوره. وقتی که ما داریم یه کاری رو دائما تمرینش میکنیم، تکرارش میکنیم در یک ریتم نسبتا منظمی، این نظمه باز اینجا اون دیسیپلینه اینجا کلید واژه است و برامون معنا داره، کم کم شبکه نورونی ما میگه بابا این پیاما رو من باید بفرستم، انرژی داره هدر میره، بذار یه شبکه درست کنم، آهنگ انتقال پیام، یعنی در واقع سرعت انتقال پیام تند بشه که من انرژی کمتری بسوزونم برای اینکه این کارو انجام بدم. این داره هر روز این کارو، این ریتم و این روتین رو انجام میده و از یک فرایند پرچالشی که انرژی بره تبدیل میکنه اونو به یک فرایند آسون‌تر، چون مغز میخواد انرژی رو بهینه استفاده کنه. حالا چند تا اتفاق جذاب وجود داره. اینکه مغز ما دائم داره تغییر میکنه، حتی ما بخشایی که استفاده نمی‌کنیم هم آتروفی میشن و یه جمله معروفیه هر چی بیشتر از مغز استفاده می‌کنی مغز بیشتری برای استفاده کردن داری. این به خاطر همین نوروپلاستیسیتیه. من میبینم که تو ریاضی مثلا خیلی از اکثر کسایی که ریاضیدانای بزرگی شدن داستانش اینه که ریاضی تشویق میشدن تو ریاضی، نه الزاماً تالنت ریاضی نبودن. من خودم هر چی برمیگردم میبینم من در نهایت جایی تونستم خودم رو شکوفا کنم که تو خانواده تو اون بخش من بیشتر تشویق شده بودم و بیشتر درگیر شده بودم. شاید اگه من یه مدرسه دیگه درس میخوندم، شغل پدر مادرم چیز دیگه‌ای بود، اصلا یه کار دیگه‌ای داشتم انجام میدادم. یعنی نوع تقویتی که شما دارین به واسطه این محیط روی موضوعات مختلف میگیرین، تقویت و تشویقی که میگیرین داره تأثیر میذاره رو استمرار شما و رو ادامه دادن شما و این باعث میشه که شبکه نورونی تقویت بشه، شبکه نورونی آتروفی بشه، یعنی اصلا هرس کنه مغز، چون مغز نمیخواد انرژیشو بسوزونه. چی شده؟ من یه زمانی تو این زمینه خوب بودم، من 20 سال پیش مثلا بسکتبال بازی میکردم، چرا الان نمیتونم؟ آتروفیشو مغز پرس میکنه برای اینکه بخواد انرژیشو حفظ کنه. حالا معجزه این ماجرا چیه؟ معجزه اینه که یک طرز فکری به اسم طرز فکر رشد وجود داره. اونیه که تو باور داری که این سیستم کار میکنه، یعنی این خیلی تأثیر داره روی نحوه برخورد تو با یادگیری و موضوعات مختلف و این باعث شده که اصلا توی اکثر مدارس نوروپلاستیسیتی و مغز رو میان درس میدن به آدم. و من خودم تو ایران معلم بودم 2 سال، یکی از درس‌های اصلی من همین نوروساینس و مغز بود و به بچه‌ها این مایندست رو یاد میدادم. گفتم آره تو الان ریاضی تو شدی 15، دوستت شده 20. از نظر شاید ژنتیک یا حالا محیط یا هر چیزی دوست تو خوششانس‌تره در ریاضی، ولی آهنگ رشد شما در واقع تو این درس با هم دیگه فرق داره و خبر خوب اینه که شما میتونی آهنگ رشدت رو به مرور بیشتر کنی در زمینه‌ای که حتی توش کندی. حالا سوال فنی اینه که آیا لازمه ما در همه زمینه‌ها که ضعیفیم خودمون رو بهتر کنیم؟ امروز داره علم نوین روانشناسی میگه نه الزاماً، ولی اگر جایی تو چاره‌ای جز این نداری، مثلا در سیستم آموزشی ایران ما چاره‌ای جز این نداشتیم که یه سری درس‌ها رو بخونیم. یه راه بود که بگی من یه بازندم و مثلا من مجبورم که کلاً بیخیال شم و هم
کل دوره دبیرستانم یه بازنده بمونم و بعد یه راه دیگه رو پیدا کنم. یه راه همین بودش که میگفتی اوکی یه گیمیه، یه بازیه، من سعی میکنم آهنگ رشدمو توش بیشتر کنم. من خودم با این مایندست خیلی خودم رو تونستم خیلی جا بیارم بالا. من کسی بودم که از فضای فنی و ریاضی رفتم علوم انسانی. مامان من همیشه میگه تو همیشه میگفتی من درس حفظی نمیخونم، کتاب متنی نمیخونم، یعنی عاشق حل کردن بودم. و من از یک مغزی که عاشق حل کردن بود تبدیل شدم به مغزی که به شدت تحلیلگره و علوم انسانی رو میفهمه. من بازی رو عوض کردم و کاملا تو این قضیه تندتر و سریعترم الان از ریاضی و فنی. یکی زودتر یکی دیرتر. مغزم بازیش هم این شکلی و این علمه. حالا این که آگاهی که این علمه دلتو آرومتر میکنه. به خودت میگی من دارم آروم و صبورانه تلاش میکنم و به موقع برای منم اتفاق میفته. به این تلاشه باور پیدا میکنی. یه توییتی دیدم، یه پیامی رو دیدم چند وقت پیش، یکی زده بود ما با اینایی که پدر مادرشون تو لینکدین اکانت حرفه‌ای دارن چجوری تو این دنیا رقابت کنیم. یعنی ما با کسایی که خانواده‌هایی دارن که احتمالاً پدر مادرشون آدمایی ان که صاحب یه مقامی، منصبی، یه جایگاه خاصی ان تو جامعه، بیزنس پرسن تورن مثلا، بیزنس پرسنن، احتمالاً نتورک قوی دارن، ما چجوری تو این دنیا مثلا بیایم رقابت کنیم. اینو یه کسی توییت کرد، وایرال هم شده بود. این تفکره که تو جامعه الان به نظرم اینا اصلا این علت که مشکل جامعه ما همینه که ما فکر می‌کنیم یه سری از آدما هستن که لاکی بودن، خوش شانس بودن، پشتوانه قوی داشتن، پدر قوی داشتن، پول زیاد داشتن، و یه سری از آدمایی هم هستن که حالا به هر قیمتی خودشون رو متصل کردن به فضاهایی که بهشون شانس میده و بقیه آدما این وسط چی اومدن جهان رو تماشا کنن. کی گفته یه همچین معادله‌ای وجود داره؟ آدمی که خود ساخته است، خود ساخته نه به معنای اینکه تو از هیچ کسی کمک نگرفتی، با هیچ کسی تیم ورک نکردی. خود ساخته یعنی طرز فکرت اینه که من میتونم توانگر باشم. یه جاهای سرعت من کندتره، یه جاهای من دیرتر میرسم، یه سری در رو من باز نمیشه، یه جاهایی شاید به دلایل مختلف به نظر اومده که لیاقت حضور ندارم، ولی من میتونم مهارت‌هایی رو کسب کنم، توانگری رو در خودم ایجاد کنم که لایق شم، که درا به روم باز شه. این تفکر رشد. این تفکری که میگه اوکی الان من در این زمینه سرعت رشدم پایینه، من میتونم مغزی رو بسازم که سریعتر داره پیام‌های مربوط به این پروژه رو انتقال میده، یه همچین داستانی رو انتقال میده. میتونم آرایش مغز خودم رو تغییر بدم، آرایش نورون‌های مغزم رو تغییر بدم. من این مایندست رو دوست دارم. بریم سراغ هم بحث اصلی خودمون. توی صحبتات نظر من جلب شد نسبت به یه موضوعی، اونم این که تو از یک جایی گذر کردی حتی از اینکه مروج علم باشی. درسته. اون رو رد کردی. یه اشاره ریزی داشتی، من رفتم اون فضا رو تجربه کردم، یک بخشی رو دیدم، آدم‌هایی که توی اون فضان و اون آزاردهنده بود، اون چیزی که تو دوست داشتی یا حتی فکر میکردی نبود. آیا بهت ارزش کسی بودن رو نمیداد؟ ببین چرا خیلی اتفاقای خوب برام اون تایم افتاد. من حتی تنها باری که تو زندگیم جایزه گرفتم اون دوران بود. منو دعوت کردن ساختمان ریاست جمهوری و به عنوان مروج برگزیده بهم جایزه دادن. هیچ جایی تا حالا نگفتم. اصلا پابلیکش هم نکردم. بعد من الگومم اون زمان آقای دکتر مکری بودن. همیشه من سالهاست من هر جوری بود بیمارستان روزبه هر جایشون سخنرانی داشتم خودمو میرسوندم قبل از کووید و با افتخار شاگردیشون رو همیشه کردم و میگم و خیلی ایشون رو در این کار میپسندیدم سبکشون رو. یعنی در این حال که یک بیان روونی دارن، یعنی حالا نه اینکه همه متوجه بشن، نمیتونم بگم همه، الان با ساده تر صحبت میکنن، اون زمان باز یه مقدار فضای دانشجویی بیشتر درک میکرد صحبتاشونو. در این حال به موضوعاتی مثل تلاش، مثلا همین نوروپلاستیسیتی و ایشون خیلی در موردش صحبت میکردن. موضوعات عمومی تر سافت اسکیلز هم اشاره میکردن و نوع ارائهشون هم ارائه علمی بود، یعنی تزها و مقاله های مختلف رو میگفتن و همیشه یه شکی رو هم ایجاد میکردن. یعنی میگفتن که خب همه اینها جای نقد داره و به قول شما اون حرفی که شما زدین خیلی درسته. خیلی وقتا ما میگیم نوروپلاستیسیتی ولی دیگه ما نمیتونیم مثلا انتظار داشته باشیم یه آدمی که اصلا توی فضایی نبوده یهو معجزه بشه توی 1 سال. نه، همچین معجزه‌هایی ما نمیتونیم بگیم هرگز، ولی کم پیش میاد. یعنی خیلی رندوم و خیلی غیر قابل پیش بینیه که ما بخوایم مثلا یک چیزی، کسی که در یک زمینه‌ای صفر استعداد داره رو بخوایم در یک حالت شکوفای عجیب غریبی ببینیم. در هر صورت به هر حال محیط و ژنتیک تأثیرات خودش رو داره، ولی تلاش هم قدرت خودش رو داره که غیر قابل انکار. من خیلی از ایشون یاد میگرفتم، فضا رو دوست داشتم و حتی با ایشون دیدار داشتم. ایشون کتاب قدرت پشیمانی منو تو پیجشون با اسم خودم معرفی کردن و
خیلی بر من افتخار بزرگی بود و من یه جورایی آدم وقتی آیدلش و الگوشو میتونه ببینه خیلی احساس خوبی داره از مسیری که داره میره. منتها من تو فضای علمی با وجود اینکه خیلی هم اکتیو بودم، دانشگاه‌های زیادی به خصوص تو دوران کووید من سخنرانی آنلاین داشتم. اکثر دانشگاه‌های پزشکی من یه سخنرانی داشتم. حتی توی یک برنامه در حوزه پزشکی تو شناخته. انقدر من اکتیو بودم و تاثیرگذار بودم تو اون فضا و انقدر انرژی میذاشتم که نمیشد حذفم کرد. فقط مهارتم. حضور افراطی و حتی این حضور افراطی که میگم یعنی من یه قانونی داشتم، اینم از دارن هاردی یاد گرفتم. هنوزم دارم تو کارم، ولی امروز توی کار من نیاز به بازسازی داره اجراش. واسه همین هم من به یک شکل دیگه‌ای در کار خودم اینو انجام میدم. ولی تو اون فضای علمی خیلی جواب میداد. دارن هاردی میگفتش که تخمین بزن هر کاری چقدر تلاش میخواد و آدم‌هایی که دارن تو اون فضا تلاش میکنن خفن تریناشون چقدر تلاش میکنن. مثلا من تخمین میزدم که یه آدمی اگه بخواد بتره کنه مثلا توی این پروژه باید مثلا 10 ساعت وقت بذاره. که خب این 10 رو ضرب در 10 کن. 100 ساعت وقت بذار. بعد خیلی وقت تو نمیتونی 100 ساعت وقت بذاری ولی یهو میبینی 50 ساعت وقت گذاشتی و تو اصلا غیر قابل رقابت میشی. برابر نفر اولی دیگه. و غیر قابل حذف میشی و حتی مثلا یه جایی به من یک نقدی شد که چرا انقدر تلاش میکنی، چه خبره. و من اونجا یه لحظه احساس کردم که تلاش میکردی که چیکار کنی؟ عشق میکردم دیگه با این فعالیت‌های ترویج علم، کتابای مثلا دیوید ایگلمن و ساینتیستایی که واقعا مورد تایید بودن رو من معرفی میکردم، محتوا تولید با اساتید مصاحبه میکردم، پادکست تولید میکردم، لایو میذاشتم، لایوهای مشترکم. اون موقع من یادم 500 600 نفر آنلاین میشدن که عدد خیلی بالایی بود برای مبحث علمی. دعوت شدم حتی رادیو میرفتم تو برنامه رادیوم که یه برنامه علمی بود سخنرانی داشتم، صحبت میکردم به عنوان کارشناس نه به عنوان مجری و خیلی قشنگ و رویایی بود برام. مدارس دعوتم میکردن، شدم معلم پژوهش و همون سال شدم معلم پژوهش دانش مغز، برگزیده دانش مغز توی جشنواره خواجه نصیر. خوشحال بودم، خیلی خوشحال بودم، احساس میکردم کار معناداری دارم انجام میدم و هپی بودم تا اینکه یه جایی فیدبک گرفتم دیگه، چه خبره چقدر تلاش میکنی. و کامیونیتی اون علمی اون زمان، منظورم از کامیونیتی اساتید نیستن، اساتید که منو ساپورت میکردن و همراه بودن و اصلا براشون جالب بود اون انرژی، گفتن که آفرین چه انرژی داری، آفرین مثلا تو داری کارهای جالبی انجام میدی، داری خدمت میکنی، بیا با هم پروژه بگیریم. خیلی پروژه‌های مشترکی من با مهارت سخنوری از کجا یاد گرفتی؟ سخنران بودن بود، می‌خواستم سخنران باشم ولی تو کار آکادمیک و درست و علمی دوست نداشتم، مثلا آدمی باشم که شومن دوست نداشتم باشم. خب مهارت سخنوری من اینو چجوری یاد گرفتم؟ من همون تایم شروع کردم به آموزش دیدن و کتاب خوندن. در این باره کتابای برایان تریسی رو می‌خوندم، شاید 10 بار کتاب سخنرانی برایان تریسی رو خوندم و یک مسابقه سخنرانی شرکت کردم. تو مرحله اول رد شدم. 3 تا مرحله داشت. مسابقه سخنرانی. آره یه مسابقه سخنرانی هنوزم داریم. حالا خیلی جالبه که امسال مدرسش شدم. امسال بهم پیام دادن گفتن که مرسا میتونی جزء اساتید مسابقه باشی. بله مسابقه سخنرانی تریبون بود اسمش. همه هم از من بزرگتر، یعنی همه حداقل از من 10 تا 15 سال بزرگتر بودن و اینم برای اون ارتباط به اون استادی رفتم که باشون نتورک رو زده بودم. اینقدر من تو اون کلاس فعال بودم و فقط هم خواهشم از استاده این بود که من مامان بابام اجازه نمیدن که بیشتر کلاس‌ها رو بیام، میگن تو باید درس بخونی، شما منو بورسیه کنید، من برای شما محتوا تولید میکنم، پاورپوینت درست میکنم، کتاب خلاصه میکنم، من این کارا رو بلدم و به من اجازه بدین باشم، چون من فکر میکنم اگه مسئله مالیه رو من فاکتور بگیرم میتونم مامان بابامو راضی کنم. حالا واقعیت شاید مسئله مالیه نبوده دیگه، ابزار قدرتشون بوده. دقیقاً آره. و ایشون انقدر انرژی من دیدن و داستانش هم دقیقاً از خلاقیت شروع شد. ایشون یک روز که موضوع خلاقیت بود یه مسئله رو مطرح کردن، گفتن که هر کسی که جلسه آینده برای این مسئله فکر کنم اون موقع گفتن 10 تا راه حل بنویسه با من میره پالادیوم شام میخوره. بعد من اصلا شامه برام مهم نبود و واقعا اصلا اعتماد به نفس شام خوردن به اون استاد رو نداشتم. این دانش آموز بودم، خدای ما بریم شام بخوریم چی بگیم، اصلا برای وحشت بود. این تصور این که من قراره با ایشون برم شام بخورم. حتی 2-3 بار رفتم پالادیوم، یه رستورانی بود نمیدونم موقع اسپیو نمیدونم الان هست یا نه، مثلا لاکچری بود اون زمان، گفت اون رستورانم قراره بریم. گفتم خدای اصلا من اینجا چجوری باید بشینی، چجوری باید لباس بپوشی؟ برای من یه خیلی ترسناک بود. بچه 17 ساله بالاخره. بعد گفتم که نه اصلا رستوران ولش کن، تو باید یه جوری بنویسی که تو این جمعیت دیده بشی.
و من 100 تا تارگتم شد. سر کلاس می‌نوشتم، از بچه‌ها سوالا رو می‌پرسیدم ببینم بقیه چی میگن، همش در حال نوشتن و 100 تا نشد، فکر کنم 60 70 تا شد تا جایی که یادمه. و ما جلسه بعدی ما رفتیم و آقای دکتر آخر کلاس گفتش که راستی بچه مسئله هفته پیشو کسی روش فکر کرد؟ یه چند نفری خانم‌ها مثلا 5 6 تا نوشته بودن، یکی 8 تا نوشته بود و من از اون عقب با مانتو شلوار مدرسه میرفتم. آقای دکتر من 60 تا نوشتم. بعد اصلا چند تا؟ 6 تا. گفتم 60 تا. و ببینم واقعا نوشتی؟ ورق زد. متکن گفت با هم صحبت می‌کنیم بعد کلاس. بعد گفتم خدا شکر اسم شامه رو نیاورد، من اصلا روم نمیشه اون یه وقت جدی نباشه، اون برام سخت. صدام کرد و رفتم تو دفترشون و گفت دیوونه تو چجوری داستانه؟ گفت من داستانم واسش کوتاه تعریف کنم، من فرزانگان درس میخونم، اینجوری پلنم اینه که یه سخنران تاثیرگذار بشم و من مامان بابام اجازه نمیدن کلاسا رو بیام. الانم با هزار اصرار و اینا مامانم راضی شده این 3 جلسه این دوره رو شرکت کنم. دوره 3 جلسه، یه دوره فکر کنم 3 4 جلسه‌ای بود ولی هر هفته یعنی یک جلسه. بعد دکتر گفتش که من اوکیش میکنم، به هیچ کی نگو، من بورسیت میکنم. و یه جمله‌ای گفت خیلی برام جالب بود. گفت تو یه نابغه‌ای و من همیشه تو مدرسه احساس میکردم که خیلی باهوش نیستم. ایشون مثلا این حس رو به من داد که من شاید توی اونجا باهوش نیستم، شاید اینجا یه نابغه‌ام. یعنی جات فرق میکنه، یه موقعی انگار پتانسیلت هم عوض میشه. گفت تو یه نابغه‌ای به نظرم و اسمم هم نمیدونست. گفت تو یه نابغه قدرتمندی. اینا برام نوشت. آفرین تو یه نابغه قدرتمندی. و گفت به کسی نگو من بورسیت میکنم و ما با هم میتونیم کارهای بزرگ کنیم. و یه جمله بود خیلی برام جالب. گفت من 20 سال این کلاسو دارم برگزار میکنم و 20 سال دنبال یه کسی مثل تو میگشتم که انقدر مشتاق باشه، تو چشاش شوق یادگیری و تلاش باشه. خیلی برام جالب بود و من تو اون کلاس همه انقدر پرفکت بودن، انقدر دستاورد داشتن، انقدر خوش‌تیپ بودن. تو اون کلاس من هیچ شانسی برای دیده شدنم نبود و من دیده شدم و یه کار باحال دیگه هم کردم. شعار استادو پیکسل کردم واسه جلسه آخر به تعداد همه آوردم. کاری تو مدرسه جواب گرفته بودی اونجا آره انجام دادم و خیلی خوشش اومد و گفت و خودش زد به لباسش. گفت چقدر جالب، زد به جیب لباسش و همه اون خانوما، همه دکتر، مهندس، بیزینسمن، همه هم از رو استاد پیروی کردن و یه عکسی از اون موقع هست که همه بچه‌ها پیکسل زدن و من غیر از تو. و من اونجا اینجوری هم که that's it، همینو می‌خواستم و خیلی حالم خوب بود. این جاها اون جاهایی بود که من اصلا دیگه اوج اون دوپامین رو تجربه می‌کردم واسه خودم. تشنه یادگیری یا تشنه قدرت؟ 100% هر دوش. کدوم اوله برات؟ واقعا یادگیری رو دوست دارم ولی یادگیری که به قدرت میرسه. یادگیری که به قدرت نرسه یعنی یادگیری که صرفاً میدونم معنادار باید برام باشه و معناش برام قدرت بیشتر و تأثیر بیشتر هست. هر دوشو دوست دارم. نمیتونم بگم تشنه یادگیری و تشنه قدرت، نه تشنه یکیش. چون اگه قدرت بهت چی میده؟ قدرت فکر میکنم کل دنیا واسه قدرت داره میجنگه دیگه. اصلا آدما میخوان انرژی بیشتر، زیبایی بیشتر، پول بیشتر. قدرت برای تو اونجا هم این بوده که پیکسل رو به سینت نزنی، کسی باشی که پیکسل به سینه همه زدی. برام مهم نبود، پیکسل خودم هم میتونستم بزنم. این موضوعی نبود که بیشتر برام قدرت اونجا این بود که تو ناخودآگاهت داره اینطوری میچرخه. تو ناخودآگاه هم این بود که همه این آدما که این همه با هم فاصله داریم، اون محصولی که من خلق کردم رو دارن استفاده میکنن. میدونم، کاملا درک میکنم همچین چیزی رو. الان هم که داریم در مورد این حرف میزنیم به عنوان یک شهر رسانه‌ای شناخته میشی، بر خودت یه فن بیسی داری، اورنس پرسونال برند انقدر رشد کرده، این قضیه اهمیت داره. و حتی من احساس میکنم توی مسیرتم یک زمانی تو فکر میکردی اگر بری چهره آکادمیسیانی بشی، آکادمیکی بشی، به عنوان یک دانشمند، به عنوان یک دکتر فلانی تو رو بشناسن، تو جامعه ارزش بالاتر و والاتری خواهی داشت. یک جایی به بعد انگار زاویه نگرشت به دنیا گسترده تر شد. خب من به عنوان مثلا یه چهره علمی ممکنه توی ایران ساده بخوام خودم رو معرفی کنم، پرزنت کنم، ولی برای اینکه توی دنیا کامل من رو بشناسن، بازندم، نفر آخرم، همون چیزی که داشتم توی فرزانگان تجربه میکردمه. ولی توی فضای اقتصادی، توی فضای کسب و کار،
ممکنه فرصت برام فراهم‌تر بشه. درست دارم میخونم مسیرت رو؟ خیلی اینجوری نیست. من کسب و کار رو از لحظه‌ای که مثلا همین اولین کارم و من با همین استادم گرفتم و من واسهشون کار فروش انجام میدادم و بسیار فروشنده خوبی بودم، ولی وجهه فروشنده رو دوست نداشتم پابلیکش کنم. من دوست نداشتم تواناییم در مارکتینگ رو پابلیک کنم، چون من ارتباطات بسیار خوبی با اساتید آکادمیک داشتم و تو فضای آکادمیک یک قانون نانوشته‌ای وجود داره که پول زیاد درآوردن خیلی زشت و مبتذله و آدمی که پول در میاره آدم زرد و مبتذلیه، بیزینس داره، مثلا انگار کار بدی داری میکنی. و من همیشه مثلا یادمه که از این که پول در میارم و پول دارم باید مراقبت میکردم و پنهانش میکردم، حتی تو بین دوستام. یعنی مثلا تو حالا میری این همه سر کار پول در میاری، بیشتر اونجا هستیم یاد میگیری. واقعا برای پول نمیرفتم و من از اون ارتباطات و از اون جایگاه لذت میبردم اونجا، از اون موقعیتی که اونجا داشتم، اون فرصتایی که بهم داده شده بود اونجا. ولی خب پولم بود و من پول درآوردن خیلی خوب بلد بودم و خلاف چیزی که اصلا هیچ وقت هایلایتش نکردم اینو، ولی من پول درآوردن رو بلد بودم و با پول رابطم از اول خوب بود و اینو نمیتونم. کجا یاد گرفته بودیش؟ واقعا نمیدونم، چون ذاتی بود؟ فکر میکنم واقعا ذاتی بود. یعنی من تا جایی که واقعا احساس کردم که بگرنده خانوادگی بود. پدرم توی بازار فعالا. بازار میرفتی بچه بودی؟ خیلی عاشق بازار، خرید، عاشق. و کلا من مامانم و مادر بزرگم همه خانمای مستقلی بودن که با پول درگیر بودن. یعنی من هیچ وقت ندیده بودم که من مامانم مثلا بگه پول ندارم یا بعد بریم از بابات پول بگیریم. همیشه مامان من پول خودش داشت. یعنی این تصویر برام بود که زن باید توانگر باشه از نظر مالی، با اینکه من بابامم شرایط ساپورت خانواده رو کامل داشت، ولی همیشه تو ذهنم بود که مامان من کارتش جدا از کارت بابامه و من شاید به بابام مثلا بگم فلان عطر رو الان میخوام، بابای من حالا تفکرات بازاریه، مقدار تفکرات متفاوتیه، بگه نه الان لازم نیست که تو این عطر رو بخری، ولی مامانم میگه دوست داری واقعا واسات میخرمش، اگه واقعا دوست داری حالتو خوب میکنه برات اینو میخرم. یا مثلا من یادمه من یه تایمی لوازم آرایش خیلی دوست داشتم، بعد رفتم یواشکی از این دست فروشای چند تا لوازم آرایش خریدم و مامانم گفت اینو چیه داری میزنی، من بهترینو واسات میخرم. این مثلا برای بابای من اون موقع این بودش که چرا تو بعد بری یه عالمه استفاده نداری، مدرسه داری میری، پول لوازم آرایش، ولی تو نگاه مامانم این بود که عشق داری میکنی، من واسات بهترینشو میخرم و محدودت نمیکنم که تو یواشکی بخوای آرایش کنی، مثلا بری بیرون میخوام باش اوکی بشه. و من توانگر بودن خانوم ها رو از بچگی دیده بودم و قبلش هم مادر بزرگم یعنی مادرم معلم بودن و بعد از بازنشستگیشون توی یه مغازه‌ای که بغل خونه‌شون بود و مغازه خودمون بود، ظرف و کریستال و ظرف و ظروف میفروختن و من همیشه تصویری که مامان بزرگم داشتم وقتی از مدرسه میرفتم خونه مامان بزرگم، یه عالمه دسته پول بود که مامان بزرگم داشت میشمرد تو مغازه بود، داشت زنگ میزد با مشتریاش مثلا. و من بیزینس وومنا رو دیده بودم، حالا نه با اون تعریف آمریکایی و غربیش، ولی من توانگری زن رو از نظر مالی همیشه دیده بودم و دوستش داشتم. احساس می‌کردم که من نباید واسه مثلا گوشی که میخوام بخرم، رژ لبی که میخوام بخرم به بابام زنگ بزنم بابا جان پول بزن. من باید اگه دلم میخواد برم نمایشگاه کتاب 3 میلیون کتاب بخرم، مثلا زمانی من نمایشگاه کتاب که میرفتم خریدای خیلی سنگین، من نباید به بابام بگم بابا پول بزن، بعد انقدر پول تو کارتم باشه که چیزی که عاشقشمو بتونم بخرم و این حالمو خوب میکرد. سخنوری رو شعریزی کردی؟ سخنوری من خیلی خجالتی بودم و اون مسابقه رو شرکت میکردم و یعنی باختم تو اون مسابقه و تو کلاسم اهل حرف زدن نبودم. یه تدکس دارم تو دانشگاه اصفهان، اونجا ماجراشو مفصل تعریف کردم چجوری خجالتمو کنار گذاشتم و این بزرگترین و میتونم بگم اولین بزرگترین نبرد زندگی من بود. من خجالتی خودم رو تونستم، نمیدونم به شکستش بدم کلمه درسته یا نه، ولی تونستم باش چشم تو چشم بشی، باش چشم تو چشم بشم و بهش بگم مرسا بس دیگه تو تا کی میخوای بگی من تو ذهنم حرفای خوب دارم ولی لال باشی جلو همه. واقعا اینجوری بودم و من یادم یه بار توی یه جایی شروع کردم حرف زدن و ایده‌هامو گفتن تو مدرسه و مسئول مثلا کارهای فرهنگی مدرسه اونجا نشسته بود، خانمی بود، نگام کرد گفت مرسا تو باورم نمیشه تو اینقدر ایده داری، تو چند سال چیکار می‌کردی؟ حرف نمی‌زدی، ما همیشه فکر می‌کردیم تو خیلی هم نمی‌فهمی، حتی خنگی. حالا تو پرانتز تو ذهن اونا وقتی حرف نمیزنی آدما چه میدونن، آدما مگه ذهن خوانی بلدن. و من دیدم که راست میگه، من حرفامو نمیزنم، ایده‌هامو نمیگم، تحلیلامو نمیگم و من دارم میسوزونم شانسامو
چون میترسم اگه بگم مسخره‌شم، چون میترسم که خوب نباشم، کافی نباشم، یکی از من بهتر باشه، بذار بهتر باشم بقیه، تو معمولی باش ولی باش. اونجا من تو این کلاس مهارتیه من اونجا ادامه دادم کلاس‌ها رو دیگه. بورسی هم شده بودی، همه دوره‌ها رو همه دوره‌ها رو بودم و توی کلاس‌ها چالش کلاس این بودش که یه نفر بیاد جلو جمع سخنرانی کنه. خیلی ترسه، پاهام میلرزه، من هنوز لرزش پاهامو اون موقع یادم و من هیچ وقت تو زندگیم دیگه اون میزان از اضطراب رو تجربه نکردم. یعنی اون حجم از اضطرابی که تو کاملا نمیتونی بایستی، حتی پاهات داره میلرزه، دستات یخه، نفست بالا نمیاد، همه چی مه‌آلوده، داره میکنه. اصلا همه چی موجی شده بود، هم زده بود انگاری که هم زده بود فضا رو. تو اون حالت من دستمو بردم بالا و من گفتم من میام حرف میزنم. موضوعم خلاقیت بود. در مورد خلاقیت صحبت کردم، در مورد اینکه چجوری بیزینس‌های بزرگ دنیا با خلاقیت تونستن بازار رو دگرگون کنن، در مورد چسب صحبت کردم که چجوری ایده‌اش ایجاد شد، در مورد این صحبت کردم که چطوری داستانش اینه که یه آدمی یه گیاهی رو می‌بینه که به لباسش میچسبه و بعد به خودش میگه چرا ما چسب بدون چسب با این کیفامون که هست که اینجوری باز اونو اختراع نکنیم. و داستان اونو تعریف کردم. از آلبرت اینشتین گفتم که چقدر مقالاتش رد شده بود و در نهایت ادامه و استمرارش تونست به جایزه نوبل برسوندش و خیلی داستانه این شکلی. و کانسپتش هم این بود که چجوری خلاق باشیم و خلاقیت چجوری دنیا رو عوض میکنه. و من اونجا سخنرانی کردم و آقای دکتر گفتش که اوکی، اعتماد به نفسش خیلی خوبه و صداش خیلی میلرزید ولی صدای خیلی گیرایی داره و تحلیل کرد منو دیگه اونجا. یعنی من داوطلب شدم که تحلیل شم و همه گفتن چقدر تو خوبی و اینو و به من گفت خیلی تو این زمینه استعداد داری، حالا روی سه چیزایی بعد کار کنی، ادامه بده، خیلی عالی بودی، عالی بودی. دیگه بعدش دیگه همش میگه عالی بودی، یعنی فیدبک منفیشو اون لحظه داد ولی دیگه فیدبک منفی به من نداد. و من شروع کردم اون چیزی که یاد گرفته بودم این بودش که زیاد گوش کن تا سخنران خوبی بشی. من خیلی پادکست، ویدیو سخنرانی دیدم از هر آدمی که فکرشو کنی. من حتی ویدیوهای آدمی که ازشون متنفر بودم هم میدیدم و هنوزم همینطورم. من خیلی پادکست گوش میدم، خیلی ویدیو میبینم، خیلی در واقع خیلی به گویش آدم و نحوه صحبتشون، دایره واژگانشون خیلی دقت میکنم. یه سریا رو فنشون میشم، پیگیری میکنم تا مدت‌ها. یه سریا رو متنفر ممکنه باشم ازشون یا تفکرشون رو قبول نشه باشم. حالا میگم متنفر، این کلمه بار منفی زیادی داره. منظورم اینه که هیچ جوره نه فنشم نه فن حرفاشم، ولی واقعا بلد خوب حرف بزنه. ولی من باز نگاش میکردم ببینم این چه جوری داره قصه تعریف میکنه و ایده سناریوهای قصه هاشو ازش برمی‌داشتم، نه اینکه قصه‌شو ازش بدزدم، نحوه چیدمان قصه‌شو ازش یاد میگرفتم. و با گوش دادن زیاد و بعد یه کاری که انجام دادم این بود هر چیزی که یاد میگرفتم و برای بقیه توضیح میدادم. هر چیزی که اولش از دوستای صمیمیم شروع شد تا این بزرگ شد تا دیگه شد سوشال مدیا و فضاهای دیگه. هر چی که یاد میگرفتم برای بقیه شیر میکردم و توضیح میدادم. یادم اون زمان تو همون شرکتی که همون مجموعه آقای دکتر که باشون کار میکردم، چون من دیگه شدم همکارشون، تبدیل شدم بعد از دانشگاه به همکارشون. یه دوره‌ای رو مرسی برای شماست، بذار جلوت مرسی ممنون. یه دوره‌ای رو من شرکت کردم در حوزه MBTI و تست‌های روانشناسی. اون موقع خیلی ترند بود. حالا بعداً اومدن گفتن این تستا زرده فلانه، ولی ما تو دانشگاه هم می‌خوندیم MBTI. 97 98 خیلی ترند بود و واقعاً هم یه مقدار به ذهن نظم میده، ولی هر چیز این شکلی رو وقتی بیش از حد جدیش میگیری میتونه آسیب زننده باشه، یعنی مانع تفکر بشه. ولی تا یه اندازه‌ایش میتونه به ذهن پترن بده، الگو بده، تو بتونی یه سری چیزایی رو تشخیص بدی، در واقع تقسیم بندی کنی. اگه افراطی بهش نگاه نکنی به نظرم ابزار بدی نیست. من اون موقع اون دوره MBTI و اسپانسرم در واقع مجموعه آقای دکتر بود که شرکت کردم. دوره گرونی برای دانشجو مثلا اندازه 6 ماه یا 1 سال پول تو جیب من بود. من هر چی که یاد گرفته بودم برای همه کلاسیام گفتم. هیچ یک کلمه هم کم نگفتم. حتی جزوه رو اومدم شب دوباره خوندم، گفتم بچه‌ها صبح من هستم 1 ساعت بشینم براتون تعریف کنم. و همه‌شو یاد دادم به بقیه. تو حدی نه جایگاهی نداشتم تو اینستاگرام بیام اینو شیر کنم، ولی میتونستم به همکلاسیام یاد بدم و این کار خیلی به من کمک کرد. من هر چیزی که یاد گرفتم و به آدما یاد دادم، اینم هنوز باهام هست. بر خودم هیچ چیزو نگه نداشتم، یعنی هیچ وقت. و اعتقاد ندارم که این باعث میشه که تو جلو بزنی. به شدت اعتقاد دارم که وقتی چیزایی که یاد میگیری رو با بقیه شیر میکنی و کمک میکنی بقیه موفق بشن، تو موفق تر میشی. سخنرانی‌ام به مرور رشد کرد و من اولین سخنرانیم که بهم شانس سخنرانی داده شد با آقای دکتر بود، یعنی
روانشناسی که من باشون همکاری داشتم. تو ایونتاشون میرفتی، سمینارها و آره، اولین بار همون 18 سالم بود، تازه کنکور داده بودم. منو صدا کرد تو دانشگاه شهید بهشتی، جلو 700 نفر سخنرانی کردم و واسه اون سخنرانی 3 دقیقه‌ای من بدون اغراق 30 روز تمرین کرده بودم. باز نمیدونم الان ویدیوشو دارم، الان اگه پیدا کنم برات میفرستم، ولی باز هم فکر میکنم صدام میلرزید، ولی انجامش دادم. اینستا رو از کجا شروع کردم؟ کی جدیش گرفتی؟ اینستا من بازیشو بلد بودم دیگه. من اون موقع همون بلد بودم و برای خیلیا پیج درست کردن. همون موقع من شروع شده بودم، نمیتونم بگم ادمین، بیشتر شده بودم تولید کننده محتوا برای یک سری اساتیدی که تو صنف خودمن. یا براشون کانتنت تولید میکردم، ویدیو ادیت میکردم، کار گرافیکی میکردم، کارا رو بلد بودم. ولی برای پیج خودم نه، ولی استوری میذاشتم هر از گاهی. پیج خیلی جمع و جور کوچولویی داشتم، پیج پی وی بود. همین پیج الانم میترسیدم، یکم استرس داشتم که فعالیت کنم. دوستم نداشتم که یه چیزایی رو بگم که خودم ازشون رد نشدم. کلا قانونی که ما تو اون کلاسای سخنرانی یاد گرفته بودیم این بود که هیچ وقت در مورد موضوعی که خودت ازش رد نشدی حرف نزن. اونطوری آدم فیک میشی. و دلیلش هم این بودش که من دائما در مورد خلاقیت حرف میزدم تا مدت‌ها، چون تنها چیزی بود که مطمئن بودم من هستم. یعنی مطمئن بودم من به اندازه کافی خلاق هستم که در مورد خلاقیت حرف بزنم. ولی مثلا جرئت نشم در مورد موفقیت حرف بزنم. تو کی گفت تو کی هستی که در مورد موفقیت حرف بزنی؟ تو اون حال هوای خودم اون زمان اون چیزی رو که زندگیش کرده بودم و میگفتم. یه سوال، دیالوگی که با اون استاد بعد از اینکه اون 60 ایده رو داده بودی، این تصور رو به تو داده بود که من آدم خلاقی هستم؟ اون و چیزای دیگه، پیکسلایی که تو مدرسه میفروختم، بوکمارکا، و حالا هم بیادبیه این، ولی تقریبا همه من میگفتن مرسا سلطان اینه که نمیدونم خیلی بیادبیه، حالا از آب کره بگیره، یعنی بلده از هر چیزی پول در بیاره. تو مدرسه من میگفتن یعنی تو بیزینس خیلی خوبه ولی تو آکادمیک خیلی بده، انگار مثلا آدم سوء استفاده گری هستی. سوء استفاده نیست این، در واقع خلاقیته. من بوکمارک چی بود؟ یه کاغذ بود، یه جمله روش نوشته شده بود که میتونستی، یعنی در واقع یه چیزی بودش که میتونست دور ریخته بشه، یعنی تو یه مقوایی استفاده میکنی، بعد یه تیکشو برش میزنی و میشه بوکمارک. اضافیش ممکنه باشه و از اون قسمت اضافی مقواها در واقع داشتن پول در میآوردن. یا پیکسل مثلا یه چیزی بود که به نظر نمیومد بشه ازش پولی در آورد، یا اون دستنویس استاد ما قرار نبود چیزی باشه که ازش بشه پول در آورد، ولی من بلد بودم. موضوع پوله نبود، موضوع تأثیرم بود. و من مثلا به استادم چجوری پرزنت کردم که من پیکسلشو بزنم و اجازه بده، و پشتم وایسه که مدرسه مدیر به من گیر نداد. من به مدیرمون اون پیکسلو دادم، چون من حواسم بود که قوانین مدرسه اینه که خرید و فروش ممنوعه. من گفتم که بچه‌ها وقتی که جمله استاد ما رو میبینن انگیزه ریاضی خوندنشون بیشتر میشه. یعنی بازی مارکتینگ رو بلد بودم دیگه. من فکر می‌کنم واسه همین میگم من همیشه خودم رو یه مارکتر میدونم، همیشه مارکتینگ. بازی متقاعدسازی رو بلد بودی؟ بازی متقاعدسازی رو بلد بودم. چه کتابی رو خونده بودی تحت تاثیرش بودی؟ واقعا هیچ کتابی، مستقیما هیچ کتابی. من تقریبا 3-4 سال اخیر خیلی در مورد بیزینس خوندم و همیشه در مورد توسعه فردی و نوروساینس و مغز و اینا میخوندم. 3 سال اخیر در مورد بیزینس میخونم. قبلش بیزینس نه. در واقع مسیر و جریان منو به اون سمت برد. خیلی براش برنامه‌ریزی نکردم. یه جاهای آدم میبینه که عجیب سریع‌تره یا عجیب بهتر داره عمل میکنه و من دقیقاً آنالیز میکردم، میدیدم اوکی من اینجا هم تلاش کردم، اینجا یه جور دیگه خوبم، انگار همون آهنگ رشته که سریع‌تره. و به خودم یه جایی گفتم مرسا دایره شایستگی تو بیا مشخص کن کجاست و بیا از این که تو چی میخوای باشی یا خانواده چی دوست دارن باشی یا مردم چی رو بهش کردیت میدن فاصله بگیر و ببین مرسا کجا خوبتره و موثرتره. کجا خوبتره، موثرتره؟ من هر چی نگاه میکردم مسیر رو از دبیرستان تا اون جایی که اومده بودم بیزنس. بعد اینو به هر کی میگفتم مثلا شوخی میکنی تو بیزنس، اصلا کی قراره به تو کمک کنه؟ تو اصلا جایگاه قدرت تو بیزنس چیه؟ جایگاه قدرت توی بیزنس سهم بازار بیشتری داشته باشی دیگه، یعنی بتونی مارکت بزرگتری رو داشته باشی. تو مارکت بزرگتر داشته باشی، اون احساس این که الان اومدم به 30 نفر یه چیزی رو دادم،
بزنن به سینه‌شون رو بهت میده؟ من برای شخص تو دارم میگم نمیگم یه بیزنس، یه کسب و کار، یه کسب و کار تو برای من مارکت. چیه؟ آره برای تو. من اینجوری من احساس قدرت، من این تایمی که این تصمیم گرفتم دیگه قدرت رو داشتم، اصلا دیگه دنبالش به اون معنا دنبالش نبودم. برنامه‌هامو میذاشتم، شلوغ بود دورم، طرفدارامو داشتم، کتابام فروش میرفت، خوب پول میساختم. همونجا من پروژه‌های مارکتینگی رو داشتم که خیلی‌هاشون رو رندوم برای پول واقعیت، یعنی یه تایم اینجوری بودم که چه پیشنهاد مالی خوبی بذار برم تجربه کنم، اکسپلور کنم. همش هم گفتم من جستجوگرم. جستجوگری عنوان خوبیه برای وقتایی که به نظر من آدم نمیدونه دقیقاً چیه و نمیخواد یه لیبلی رو به زور به خودش بزنه یا توی لیبلی خودش رو جا کنه. و من میگفتم من جستجوگرم، بابتش هم نقد میشدم. یعنی گاهن آدما میگفتن تو اگه معلوم نیست چی هستی اصلا چرا حرف میزنی؟ گفتم من دارم خلاصه کتاب میگم و آدما میتونن اون چیزی که یاد گرفتن رو شیر کنن، رفرنسش هم که دارم میگم. و مسیرمو دوست داشتم، ولی من مسیر خودمو صرفاً خلاصه کتاب گفتن یا شیر کردن آموخته هام نمیدیدم. ولی نمیدونستم قبلش حست همچین چیزی بود؟ تا قبلش من همیشه دوست داشتم که یک آدم تاثیرگذار باشم. وایس، چون این جمله رو گفتی یه جور دیگه بهش نگاه کنی. کار تو الان چیه دقیقاً؟ هم بعد آموزش رو من الان توی کارم دارم، هم بعد تدوین استراتژی و مشاوره رو دارم. اشاره کردی، گفتی که یک زمانی من میرفتم چیزایی که دوست داشتم دنبال میکردم، آگاهی به دست می آوردم و یک بعد جدی خودم با انتقال این آگاهیه میرفتم یه چیزی یاد میگرفتم، میومدم با ذوق به بقیه توضیح میدادم. میرفتم فلان چه میدونم رویداد مثلا دوره MBTI، میومدم به همه دوستام توضیح میدادم. الان داری چی کار میکنی؟ الان هم آیا داری همون کار رو میکنی؟ خیلی نزدیکه بهش. تجربه هام رو، دیتا هایی که تو این مدت جمع شده و تحلیل هایی که خودم اضافه کردم بهشون رو، یعنی یک چیزی اضافه شده به اون چیزی که کسب شده، انگار که یک محصولی داره ساخته میشه. یعنی صرفاً علم نیست که کسب شده، تولید علم داره اتفاق میفته، یعنی تولید نظر، تولید ایده، تولید حرف منظورم حرف شخصی سازی کردن. شخصی سازی کردن فقط نه، اینکه از من یه نیازایی دارم، یه برندی هستم، یه مجموعه‌ای هستم، یه کسب و کاری هستم با یه سری ویژگی‌های خاص و یک سری نیازهایی دارم. تو حالا میای میشنوی، تحلیل میکنی و بر اساس اون آگاهی که داری شروع میکنی راه حل دادن. راه حل هایی که متفاوته، یعنی خلاقیت توش هست، یعنی باز به اون خلاقیت میرسیم اینجا. این راه حلایی نیستش که همه انجام میدن، شاید حتی تو کاری که همه انجام میدن اصلا گزینه خوبی هم نیستم، میتونم اینطوری بگم. یعنی جایی که میبینم یه کار نرمال و معمولی از من میخوان، میگم خیلی بهتر از من هست. من آدم چجوری میگی که خلاقیت داره این یا نه؟ میفهمم چی میخوان دیگه. یعنی مثلا یه شرکتی میاد میگه که من خودتو دارم میگم، ارزیابی ایده‌هاتو میخوام ببینم. الان تو اومدی، من بریفت کردم، داری بهم راه حل پیشنهاد میدی. حالا راه حل‌های منو با توجه به دانشی که تو کسب و کار داری، با توجه به دانشی که تو خلاقیت داری، با توجه به تجربیاتی یه مثال ساده بزنم. مثلا یه کافه رستورانیه، حالا این خیلی مثال بیسیک و ساده ایه. میاد به من میگه که من واسه مارکتینگم میخوام از تو کمک بگیرم، مثلا فایلاتو دیدم، کاراتو دیدم، آقای فلانی. معمولا البته کسایی که میان سمت من معرفه، یعنی تا پیجم، یعنی حالا اینم جالبه، پیج من به من پرسونال برند قوی رو میده، ولی مشتریایی که امروز دارن با من کار میکنن اغلب مشتریایی که از آدمایی که من باشون کار کردم معرفی میشن و خب بعدن تو پیج منم رفتن، پیج رو دیدن و اون جایگاه تثبیت شده تو ذهنشون یا اون شناخته تکمیل شده تا حدی. مثلا یه رستورانی میاد میگه من واسه مارکتینگم میخوام این پلن رو واسه من، یه پلنی رو برای من پیش ببرید. من متوجه میشم که اینا میخوان که یکی براشون تولید محتوا کنه، عکس غذاهاشون رو بذاره، ویدیو درست کنه. اینا میگم خیلی عالیه، من این کارو بلدم، ولی خیلی از من بیشتر انجامش دادن و بیشتر بلدن. این کار من نیست و من به یه شرکت دیگه کانکتشون میکنم یا کلا پروژه رو نمیگیرم. حتی مثلا خیلی‌ها میگن ما اصلا هزینه مسئله برامون نیست، دوست داریم مهرسا این کارو انجام بده. و من باز اینو میگم، من تو پروژه ها، یعنی اغلب پروژه ها مگر پروژه‌های خاص، دوست ندارم که اصلا پرسونال برندم دخیل باشه. یعنی اینکه حالا اعلام کنم که من دارم با این رستوران این پروژه رو دارم، این موقعی نه، اصلا نوع اون منافعی که وجود داره جوریه که این حضور خود برند شخصی منم میتونه موثر باشه. ولی یه موقع یه رستوران میاد میگه مرسا من میخوام اینجا پاتوق بیزینسمنا بشه، چه پلنی براش داری؟ چه استراتژی داری؟ باجت هم انقدره.
الان نمیتونم این کار عجیب غریبی بکنم، نمیتونم ایونت های مثلا خفن لاکچری بگیرم، هزینه های خیلی زیاد کنم. تو چه آیا ایده ای داری که منو بتونی به این تارگت برسونی؟ من میتونم براشون ایده هایی رو تدوین و اجرا کنم که پاتوقش کنم واسه اون تارگت مارکتی که مثلا این کارو من انجام دادم. ما اومدیم یه سری بیزنس بریکفاست میتینگ رو انداختیم و گفتیم که سری جلساتی، حالا ما هدفمون هم این بود که آدم‌هایی که شرکت میکنن محدود باشن. یه سری آدما میان یه ورودی میدن و صبح‌ها توی جلسه صبحانه بیزنسی شرکت میکنن و این مثلا هر سه شنبه صبح هست و اینجا پاتوق آدماییه که جلسه‌های کاری دارن و بیزنسی و این منتشر میشد تو فضای مجازی، جلسه‌ها منعکس میشد، آدما عکس میذاشتن و آدما ورودی میدادن. آیا ما میتونیم بیایم؟ نه، این جلسه ورودی داره، یعنی باز محدود میشد. و هدف ما هم این نبودش که آدمای بیشتری بیان اون جلسه رو. هدف ما بود که آدما کنجکاوشن بیان اونجا و اونا هم صبحونه سفارش بدن و به خوش میگن اینجا چه خبره، کیا میشینن، این جلسه داستانش چیه. و بعد رسید به جایی که بعد از چند ماه دیدیم که واقعا آدما خیلی جدی میتینگای کاریشون رو دارن اونجا میذارن و جا افتاده این موضوع براشون. و یا مثلا یک سری جلسات و مثلا در واقع یک سری حالا جلسه های گفتگویی رو توی فضای پرایوت اونجا، ما یه فضای پرایوتی داشت، فضای پرایوت اونجا اجرا می‌کردیم و بعد عکس و استوری گذاشته میشد که مثلا جلسه امروز با حسین عزیز، لوکیشن هم مثلا می‌ذاریم کافه فلان و اینجا یه پرایوت رومی داره برای جلسه های شما و آدما کنجکاو میشن و بعد مثلا می‌دیدیم که مثلا میان بوک میکنن اون پرایوت رومشو و براشون یه گزینه‌ای شده که بهش فکر میکنن. و تمرکزمون هم روی صبحونه بود، یعنی چون ما گفتیم خب قهوه خوشمزه، دسر خوشمزه، کلا خوشمزه بودن مزیت رقابتی این کافه نیست، اینجا پاتوق آدمای خوبیه. و جواب داد یه همچین سبکی. و بعدن چون حتی یه سری ایونت گذاشتن آدما، مثلا دور همیه روانشناسی میذاشتن، دور همیه مختلف میذاشتن. چرا پریمیوم؟ چرا لاکچری؟ چون اول اصلا اینکه خودم مصرف کننده این دوتا لاینم بیشتر واقعیتش، یعنی سلیقه خودم، اون لایف استایلی که دوست دارم و جایی که زندگی میکنم، یعنی دبی پریمیومه و خودمم پریمیومم به سمت لاکچری. نمیگم همه چیز لاکچری، البته من لاکچری رو اون معنای لوگوی زیاد و زرق و برق نمیبینم. من لاکچری رو یه کیفیتی میبینم که خب کمیابه، همه دسترسی بهش ندارن. پریمیوم و حس لاکچری میبینم که کمیاب نیست، آدما راحت‌تر میتونن بهش دسترسی پیدا کنن ولی کیفیت قابل دفاعی داره، یعنی رو کیفیتش میشه حرف زد، فقط احساس هم نمیفروشه. و خب فضای پریمیوم و لاکچری رو از یه بعد دیگه که دوست دارم اینه که آدم‌ها در بیزینس‌های پریمیوم و لاکچری محصول فقط نمیخرن، دارن تجربه، اصالت، هویت و قصه میخرن و من بازی با این مفاهیمو بیشتر بلد بودم و بیشتر دوست دارم. قصه درست کردن برای محصولات و شرکت‌ها و خدمات. چند بار اشاره داشتی که از اون فن بیسی که داری کسب و کار استفاده نمیتونی بکنی یا نمیکنی. این چیه؟ از چه زاویه‌ای از چه زاویه‌ای داری بهش نگاه میکنی اینطوری میگی؟ دبی رو من رو پیجم نمیبرم جلو. من رشد من در دبی و بیزینسی که تو دبی دارم و کارهایی که تو دبی انجام دارم میدم و آینده‌ای که بر خودم چیدم با پیج فارسی من خیلی همپوشانی نداره و از اولم مشکلی با این موضوع نداشتم. ولی من واقعاً، یعنی این موضوع رو که میگم نه شعاره، نه اونایی که منو از نزدیک از قدیم میشناسن اینو میدونن، من خیلی برای این وقتی که برای بچهای ایران دارم میذارم و این انتقال تجربه خیلی ارزش قائلم و خیلی اینو مسئولیت خودم میدونم. چی داره بهت میده مگه؟ من احساس میکنم که تو پول برات مهمه به عنوان ابزار قدرت؟ نمیگم پول برام نداره. دانش برات مهمه به عنوان ابزار قدرت؟ کسب و کار برات مهمه به عنوان ابزار قدرت؟ مخاطب داشتن چجوری ابزار قدرت؟ از نگاه بیزینسی اگه نگاه کنی داره به من قدرت میده، ولی این اون جایی نیستش که آخه نه دیگه، مخاطب تو اصلا ربطی نداره دیگه. تو الان رفتی توی یه لوکیشنی که اگه بخوای مثلا کامیونیتی خودتو مانیتایز کنی، محصولی رو تو ایران باید بهشون بفروشی. پس یه سری دوره‌هایی دارم خیلی لایت معرفیشون میکنم تو حوزه مارکتینگ، یعنی تو مارکتینگ پریمیوم، تولید محتوا، ولی خیلی لایت، خیلی هم با قیمت‌های مناسب، بیشتر تو قیمت لاین مس مارکت تا قیمت‌های پریمیوم. خیلی هم بهم مثلا پیام میدن
چرا انقدر اینا رو ارزون میذاری؟ دلیل اون کانالا اینه که من هنوز اعتقاد دارم برای اینکه بتونی یک یادگیرنده خوبی باشی باید معلم خوبی باشی و نمیخوام که زنجیره یاد گرفتن و یاد دادن رو متوقفش کنم. ماجرای توازن، ماجرای بدبستونیه که داری. تو نه تنها زمان میذاری، انرژی میذاری، داری هزینه هم میدی. هزینه هم دارم. خب هر کدوم از اون استودیوهایی که داری بوک میکنی میری برنامه رو ضبط میکنی، خیلی هزینه داری. تیمت برای اینکه تقریبا راحت بخوام بگم مینیمم 1500 درهم هر اپیزود واسه من هزینه داره. خب چرا؟ خیلی جالبه. اگه آورده کسب و کاری برات نداره چی داره؟ خیلی برام جالبه که این موضوع چند بعد برای من داره و روزی که این تصمیم رو گرفتم، قبل از اینکه این تصمیم رو بگیرم که با این کیفیت محتوا تولید کنم توی دبی، خیلی فکر کردم. حتی به این فکر کردم که من الان اسپانسری ندارم و آیا میارزه این هزینه یا نه. من چند تا معجزه برام اتفاق افتاد به واسطه پادکست که عجیب. یه بار اینا رو تعریف کردم ولی به نظرم 1000 بار میشه تعریفشون کرد. اولیش بحث اجاره گرفتن خونم تو دبی بود که من خوردم به های سیزن مسابقات جام جهانی قطر و هیچی هم نمیدونستم. راهنمای اشتباه گرفته بودم که صبر کن و رسیدیم به جایی که همه چی 20-30 هزار درهم از اون چیزی که من فکر کرده بودم گرونتر شده بود. احساس ناامنی، ترسیدن، نمیخواستم برگردم و تو هتل موندنم دیگه غیر ممکن شده بود برام. تو اوج ناامیدی بودم. وسایلم چک اوت کرده بیرون هتل بود. هتل بهم گفته بودش که اگه امشب بخوای بمونی 1000 تا باید بدی. و امشب 1000 تا بدم، فردا چی کار کنم؟ آلردی هم یعنی تا اونجا هم من رسیده بود از شبی 300 درهم هتلم به شبی 600-700 درهم. دیگه عجیب غریب از کنترلم خارج بود. به شدت گیج بودم و چون جای ثابتی نداشتم، توان تصمیم گیری و ساختن چیزی رو نداشتم و احساسم می‌کردم که الان اوج باختن و در واقع بی ارزه بودنمه که بخوام بگم اوکی من نتونستم جا پیدا کنم، برگشتم تسلیم، دیدین بلد نبودم از پس خودم بر بیام. باید حلش می‌کردم. از این اپلیکیشن دوبیزل و اینا شروع کردم چک کردم و من هیچ کسی یه آشنا نشم. میشه بابام میگه ما حتی یه دوستی رو نداشتیم که بگیم مرسی اصلا به این زنگ بزن. ببین همه چی رو داشتم تو لحظه تجربه می‌کردم و یاد می‌گرفتم و یه سری اتفاقاتی هم برام افتاده بودش که تصویرم از آدم‌ها خیلی ناامن شده بود. من تو ایران خیلی اعتماد به نفس ارتباطی داشتم. میگفتم من با همه ارتباط برقرار می‌کنم. خیلی راحت میتونم با آدم‌ها صحبت کنم، خواسته‌هامو بگم، منافعمو ازشون درخواست کنم و اون جاهایی که میتونم ارزش خلق کنم و منافعی رو براشون ایجاد کنم. تو دبی دیدم من نمیتونم. من انگار زبان ارتباط اونجا رو بلد نیستم. و حتی هموطنان آدما برای من آدم‌هایی بودن که به شدت ترسناک و ناامن. تو این حال وعده و ترس توی مسابقات جام جهانی که شهر پر از شلوغی و هیجان بود و هیچ جای خالی نبود و باجت من با باجتی که پیش بینی می‌کردم 20-30 هزار درهم فاصله داشت. تو اوج ناامیدی تو دوبیزل سرچ کردم و دیدم بعد جایی رو انتخاب کنم که خیلی با استانداردام فاصله داره، با پول خیلی زیاد. در اوج ناامیدی زنگ زدم به اون شماره و باش انگلیسی حرف زدم، گفتم که من مثلا این خونه رو میخوام و یهو پشت تلفن بغضم ترکید، گریه کردم. مثلا من نمیدونم چرا دارم برای غریبه گریه میکنم ولی من خیلی ترسیدم. اگه جای بهتری رو داری اونو بهم معرفی کن. میدونم همه جا پره. گفت آره واقعا های سیزنه و همه جا پره و تو لوکیشنی که تو میخوای که نزدیک داونتاون و دبی ماله واقعا جایی نیست. و مجبورم بودم چون آفیسی که باش قرارداد بسته بودم و اجرایی امیدی داشتم که اونجا کارم بگیره و اینا نزدیک اونجا بود و مثلا نمی‌خواستم جایی دور برم. بعد بهم گفت بهم واتساپ پیام بده یه کاریش میکنم برات. واتساپ یهو بهم پیام داد، عکس اینستامو فرستاد. گفت مرسا تویی؟ بعد گفتم این ایرانیه. زنگ زدم بهش گفتم شما ایرانی هستی؟ گفت من افغانم. گفت من افغانم و من با پادکست‌های تو زندگی کردم و خیلی جاها تو ناامیدیام پادکست‌های تو نجاتم داده. همیشه دوست داشتم ازت قدردانی کنم و الان که دیدم تو داری اشک میریزی نمیتونم اینجوری بذارم تو رها باشی و اینا. اصلا نگران نباش، الان با نامزدم میایم دنبالت، با هم میریم یه چیزی میخوریم میگردیم و یه خونه‌ای رو ما داریم که الان تو میتونی اونجا وسایل تو بذاری تا فردا یه جای خوبی رو برات پیدا کنیم و اونجا امن، همه چی داره، آب و برق همه چی اوکیه. که حالا بعد یه مشکلی ایجاد شد که آب و برق اونجا بس نبود، حالا سری چالش‌های دیگه، ولی به هر حال من از اون استرس شبیه 1000 درهمه و اینا یه چند روزی راحت شدم و تونستم در نهایت خونه دلخواهم رو پیدا بکنم. و
حالا شرایطم میگم اون آب و برق کوچکترین مشکلی بود. حالا توی پادکستی تعریف کردم که تایمی من مجبور شدم بخاطر این شرایط توی جایی که آب و برق نداره، خونه اوکی بود، آب و برقش وصل نبود، بمونم. ولی اون چالشی نبود در برابر چالش این که من پولم داشت تموم میشد توی شروع مهاجرتم و بعد از ثبت شرکتم اون باجتم نمیخوند با اون چیزی که تو های سیزن ایجاد شده. و من اونجا اینجوری شدم که پادکست ها الکی هم نبود مرسا. تو تونستی یه جاهایی کارایی بکنی با حرفات، با انتقال تجربت، با شانسایی که برای من یه سری شانس داشتم تو زندگیم، دانشگاه خوب، استادای خوب، ارتباطات خوب. چون خیلی خفن بودم این شانس‌ها رو داشتم؟ به نظر خودم نه. این باورمه که نه. خیلی‌ها از من خفن‌تر بودن. تهران نبودن. خیلی‌ها از من خفن‌تر بودن. خانواده‌شون بهشون جرئت نداده، شجاعت نداده یا هزار تا مشکل دیگه. این لطفیه که شامل من شده، شانسیه که به من داده خدا. حالا من اعتقاد دارم، حالا هر چی، اصلا کائنات یا اصلا شانسته. این چیزی که برای تو اونقدی سخاوتمند باش که سفره بندازی و بقیه شیرش کنی و این شیره برکتش داره برمیگرده. تو این شهر غریب یه جوونی که از یک منطقه‌ای که اصلا برای کشور تو نیست، یک جوان افغان، یعنی تو بین‌المللی بود، یعنی اتفاق جهانی بود برای من، میاد و اینجوری میشه آدم امن تو و اینقدر حال تو خوب میکنه. و گفتم این چیه واقعا؟ این نشونه است. و بعد یه سری نشونه‌های دیگه باز برای من پیش اومد، از اینکه یه جاهای آدم‌هایی شدن، آدم‌های خیلی خیلی نزدیک من، حتی از دوستان من نزدیک‌ترین دوستان من، خیلی جاها تو مهاجرت من دیدم عزیزان من نتونستن کنار من باشن و رها کردن منو، چون این فاصله زیاد شد، لایف استایل عوض شد، فکر عوض شد. ولی غریبه‌های آشنای من در اومدن که صدامو قبلا گوش داده بودن و انگار ما یه ارتباط عاطفی عمیق با هم دیگه داشتیم، چون اونا ساعت‌ها منو گوش داده بودن، به من گفته بودن ما تو باشگاه گوش دادیم صداتو، با صدای تو اشک ریختیم، با صدای تو امیدوار شدیم، ایده گرفتیم، جسارت گرفتیم. و من با خودم گفتم مرسا این مسیر تو این جاییه که رسالت توئه. تو حداقل، من نمیگم من آدم مهمیم که دارم حال بقیه رو خوب میکنم، ولی حداقل انگار حال خودت داره اینجا خوب میشه. و به خودم گفتم من چی میخوام؟ من میخوام الان مثلا یه خونه تو برج خلیفه داشته باشم یا با همه ناامیدی‌ها، سختی‌ها، پروژه‌هایی که کنسل میشه، آدمایی که به هر حال تو بیزینسی که خودت میدونی زیرا به تو میزنن، چالش برات درست میکنن، اونم یه دختری که تنها داره وارد یک زمین پر رقابت میشه. من صبح بیدار میشم در اوج همه این ناامیدی و اخبار بد، دایرکتامو نگاه میکنم و هر روز بلا استثنا اینو دارم، آدمایی که پیام میذارن مرسا ما به خاطر تو امروز پاس شدیم، ما به خاطر تو امروز رفتیم حرکت کردیم، ما به خاطر تو اون ایمیل رو جواب دادیم، اون درخواست رو دادیم، اون مثلا شغلی که می‌خواستیم و پیگیرش شدیم، اون کارو انجام، ورزش رو شروع کردیم، هر چیزی. و من احساس میکنم من تونستم با همه اینکه یه روز خوبی رو نداشتم یا یه بد شانسی یا یه شکستی تو زندگیم یه روزی بوده، میبینم صبح تونستم 4 نفر آدمو براشون انگیزه‌ای رو ایجاد کنم که یکم بهتر بشن. پس من مسئولم که برای خودمم این انگیزه رو داشته باشم و با وجود همه تلخی‌ها یه ذره به سمت بهتر شدن برم. و استانداردم آوردم بالاتر، گفتم یه لول اپ کن، بیا با کیفیت بهتر برای آدم‌ها تاثیرگذاری ایجاد کن. گفتم پولش برمیگرده. و واقعاً به طرز عجیبی، نه از راه پادکست، من هنوز پول یوتیوبم هم نگرفتم، خیلی جالبه، هنوز با سیستمی که باید واسه کد بفرست و اینا تو یوتیوب مشکل دارم، هنوز نتونستم اوکیش کنم، ذره دیرم اقدام کردم، خیلی دیر اقدام کردم، مثلا بخش زیادی از پولایی که انگار از این ویوها میاد رفته بود و هنوزم تا الان دریافتی یوتیوبم نداشتم، ولی به طرز عجیبی برکت این کار بهم برگشت و دقیقاً از لحظه‌ای که من دوباره این کارو جدی گرفتم. چجوری؟ من اتفاق خاصی افتاد از طریق مخاطبات؟ نه از طریق مستقیم، نه غیر مستقیم، خیلی عجیب غیر مستقیم. حتی من هنوز اسپانسر خیلی عجیب و بزرگی واسه پادکستام ندارم، ولی بهش باور دارم که درسته. بعضی وقتا برام کامنت میذارن، یه جاهایی تو صدات میفهمیم داری تجربه‌ای رو منتقل میکنی که خیلی براش درد کشیدی. و میگم آره، چون واقعا کاش آرزو کردم بعد از اون تجربه کاش اینو بهم گفته بود. من اون خواهریم که دارم به هم وطنای خودم، هم زبونای خودم اینو میگم و نمیدونم چیه این دنیا قاعده‌اش، یعنی با هر مذهبی، با هر مکتبی من به این باور دارم. عجیب برکت این موضوع به آدم برمیگرده وقتی داره به دیگری کمک میکنه. یعنی من فکر می‌کنم اصلا ما تو بیزینس اینو میگیم میخوای بیزینست بزرگ شه بعد سفره پهن کنی. بیزینسمن خسیس ما نداریم. این تصور غلط پولدارا خسیسن. آدمای خسیس اصلا کسی تحویلشون نمیگیره. کسی تو بیزینس موفقه که سخاوتمند، بخشنده ها برندن.
حالا اینکه ما بلد نیستیم بخشندگی رو اصولشو و یه جاهای مهرطلبی هامون رو اسمشو بخشندگی میذاریم، این دیگه مسئله‌ایه که تو بحث روانشناسی باید پیگیری شه. ولی من اعتقاد دارم من اگه زمین گندم دارم که میخوام به من روزی برسونه، من باید واسه اون پرنده‌ای هم که میخواد بیاد اونجا بشینه یه دونه‌ای بریزم. این زمین روزی منو قرار نیست بده فقط. من شانس‌های عجیبی برام ایجاد شد. یعنی یه پروژه‌هایی بسته میشه، یه ایده‌هایی اتفاق میفته، یه اتفاقایی میفته که نمیدونم از چیه، ولی احساس میکنم یه دختری، یه پسری، یه کسی یه جایی گوشه این کره خاکی یه صدایی شنیده که احساس کرده یکی که شاید خیلی هم از خودش دور نیست و نزدیک بهش داره یه موضوعی بهش یادآوری میکنه. و من خودم از این یادآوری‌ها خیلی یاد گرفتم. یعنی خود من آدم‌هایی هستن که برای من الهام بخشه. چند وقت مهاجرت کردی تو؟ 3 ساله. ولی من 3 سال یعنی کم دیر اعلام کردم مهاجرتم یه مقدار. تو این 2 سال اندی 3 سال هست. فاصله افتاده تو فعالیت مجازی؟ هیچ وقت فاصله نیفتاده. هیچ وقت. دیرم مثلا میخواستم از این در ورود کنم ببینم این فعالیت رو وقتی داری انجام میدی چه تجربه‌ای داری، چی به دست میاری؟ فاصله نیفتاده؟ هیچ وقت. خیلی عجیبه. میگم داشتم واسه تعریف میکردم، حالا نمیدونم اینا تو گفتگومون میاد یا نه. من واقعا اپیزودهایی رو دارم که 1 ساعت قبلش اشک میریختم. یعنی واقعا دارم و من اینجوری بودم که اوکی الان تنها چیزی که میتونه درست باشه اینه که من به تعهدم عمل کنم و یه تعهد این برام. نمیگم همش برای نمیتونم بفهمم برای چی. همه چی منطقی نیست. شاید عجیب باشه. من میگم همه چی منطقی نبین. با ذات بشر آخه همخونی نداره. بشر کار عجیبی میکنه. بشر هر کاری داره میکنه یک آورده‌ای باید داشته باشه، مادی یا معنوی. من آدمیم که خیلی با دلم کار عجیب کردم. عجیب کردم. یعنی یه وقتی داری یه فعالیتی انجام میدی، نگاهت بهش سرمایه گذاریه، دنبال این نیستی که بهره برداری سریع در لحظه نزدیک بکنی، اون یه چیزه. یه وقت من اعتقاد دارم به پرسونال برندینگ، ولی انقدر این دوره، یعنی نوع مسیری که من دارم میرم انقدر آهسته پیوسته است. از اولم همین بود. یعنی کلا اگه کسی مسیر من رصد کنه هیچ شتابی توش نمیبینه. شاید از یه زاویه احساس کنه آدم‌ها این چه سری داره میره جلو، ولی اگر یه ذره کلی‌تر ببینن، من جایی پوش نکردم که دیده‌شم، پوش نکردم وایرالشم، پوش نکردم. من چیزی که واقعا حالمو خوب میکنه اینه که یه فایلی برای دیگری باز کنم. خیلی حالمو خوب میکنه. من همین چند روز پیش یه جایی رفتم خدمات همین آرایشی و اینا بگیرم و یه دختری اومد سمت من و به من گفتش که مرسا من برام هدیه هم خریده. گفت ما دیروز شنیدیم تو سالن که تو وقت گرفتی و من واسه رفتم هدیه خریدم و یه یادداشتی هم برام نوشته بود و گفتش که تو یکی از اپیزودات داستان مردی رو تعریف کردی. واقعا هم همینطور بود. من داستان یه آقایی تعریف کردم که ایشون در شهر خودشون میوه فروش بودن و الان یکی از بیلیونرهای دبی و خیلی جالب بود برای خود من داستانشون که ایشون گفتن که من این روز آینده میوه فروشی تو شهر خودمون رو دیدم. من 30 سالم این کارو کنم، لایف استایلم شبیه مثلا حاجی فلانیه که من اون حاجی لایف استایلش برای من لایف استایل ایدئالی نیست. من اونو نمیخوام. گفتم پس جمع کن برو. گفت جمع کردم اومدم دبی و توی استودیو با خانواده‌ام زندگی کردم مدت ها، خیلی سختی کشیدم، کارهای مختلف رو امتحان کردم و 40 سال کار کردم. امروز تو داری منو در این جایگاه می‌بینی که ویلاهای آنچنانی، زندگی آنچنانی دارم. برای من خیلی جالب بود که آدم باید دوراندیش باشه، آدم باید مسیرش رو ببینه. یه موقعی آدما نگاه نمی‌کنن خب این مسیره پلن بعدیش، قدم بعدیش یا آخرش قراره منو به کجا برسونه. آیا اصلا اون چیزی که آخر این مسیر من بهش میرسم حال منو خوب میکنه؟ آیا واقعا همینه اون چیزی که من میخوام؟ و خیلی جالب بود. این دختر به من گفتش که مرسا من این تیکه فایل تو رو که گوش دادم به خودم گفتم من نمیخوام تا آخر عمرم ناخونکار باشم. ناخونکاری پول خوبی هم داره بهم میده. من دوست دارم کارهای دیگه ای کنم. گفتم الان چیکار داری میکنی؟ گفت شروع کردم این دوره‌های تولید محتوای تو، فایلای تو رو گوش دادن و دوره‌های مختلف رفتن و الان یه سری پروژه‌های مارکتینگ دارم میگیرم، هم تو حوزه بیوتی هم حوزه‌های دیگه. من دارم به خیلی استراتژی‌های محتوایی میدم توی حوزه‌های مورد علاقم و هم درآمد خوبی دارم، هم حالم بهتره. احساس میکنم اون جایگاهی که الان دارم به دست میارم خوشحال‌ترم داره میکنه. من خیلی کیف کردم. من به خودم گفتم که من به یه آدمی دسترسی پیدا کردم که یه میلیونر تو دبی، حالا باش نشستم، اونم با من نشسته. اینا همه فرصت، شانس، ممکنه هر کس و انقدر اون لحظه
خردمند بودم اون لحظه که بخوام ازش چیزی یاد بگیرم. گاهی وقتا آدما رو میسوزونن، درگیر بحثای بیهوده میشن. ازش یه درس رو یاد گرفتم، ولی انقدر سخاوت داشتم اینو شیر کردم. و یه دختری که میگه تعریف میکنه، میگه من از شهرستان رسوندم خودم رو تهران که ناخونکار شم و فکر کردم ته زندگی ناخونکار بودن توی یک سالن آرایشی تو بالا شهر تهرانه. حالا تو برای من یه فایلی باز کردی که من سقف آرزوهامو بتونم بلندترش کنم. من برام خیلی جالب، من اینا رو دستاورد میدونم. اگه یه روزی مثلا به من بگن مرسو تو چی کار کردی، اصلا تو کی هستی، بیشتر از این که اسم برندایی که باهاشون کار کردم و بخوام بگم، صادقانه اسکرین شات های این شکلی رو دارم، این فایل رو نگه داشته و این حالمو خیلی خوب میکنه. میگم من بیهوده نبوده برام زندگی. این معنای زندگی منه. ممکنه یکی بگه کلا این چرته، ارزشی نداره. چطوری با اون آدمی که حالا بیلیونر یا میلیونر یا هر چی بوده و آشنا شدم؟ چطوری؟ آره بیسش دبی بوده آشنا شدی؟ توی جلسه کاری بودیم و من تو اون جلسه کاری به یکی از دوستانی که حضور داشتن گفتم که من خیلی علاقه‌مندم که با شما پادکست تولید کنم، شما تجربه‌های جالبی دارین تو بیزینس. بعد اون آقا به من گفتن که مرسا ما کاری نیستیم، ما در واقع زیر مجموعه های آقای ایکس هستیم و ما شاگردی داریم میکنیم. گفتم شما خودتون ماشاءالله این همه موفقین، الگوین، چجوریه؟ گفت ما آره واقعا ما موفقیم، درآمدمون خوبه، شرایطمون خوبه، ولی اون کسی که نفر اصلی این هلدینگه و در واقع اینوستور اصلی این ماجرا و ما از ایشون داریم یاد میگیریم آقای ایکس و اگه شاید کسی قرار باشه تجربه رو انتقال بده ایشونه. و من با ایشون رفتم جلسه و ایشون علاقه‌ای نداشت به پادکست. به من گفتش که ما ترجیح میدیم که آروم و بی سر و صدا پیش بریم و حوصله کارهای مجازی نداریم. اغلب آدمایی که خیلی سن و سال دار بود. آره آدم میگم 40 سال داشتن بیزنس میکردن. تو گفتش من خیلی علاقه‌ای ندارم، برام معنادار نیست و منم حالا سعی میکنم آدما رو مجاب کنم که این ارزش داره. ولی دیدم نه، اصرار نمیشه کرد، درکم کردم. به هر حال اون پرایوسی ارزش زندگی خیلی از آدمای خیلی ثروتمنده که اون زندگی کوایت و پرایوت خودشونو نگه دارن. و من بهش گفتم اوکی، من حالا خودم میتونم از شما یاد بگیرم. من سوالامو ازش پرسیدم و حالا به شکلی که ایشون مشخصم نشه نقل قول کردم. تا ازشون اجازه گرفتم بدون اینکه اسمی ببرم، اجازه دارم نقل قول کنم؟ گفت اجازه داری. و این کارو انجام داد و احساس میکنم بر خود من خیلی الهام بخش بود. یعنی من احساس کردم که چه جالب، چه درسی. من خیلی سعی میکنم از آدم‌ها یاد بگیرم، حتی از آدمایی که خودشون رو شکست خورده میدونن. این طرف من میگه من باختم، من اشتباه کردم، من الان اگه تو منو اینجا میبینی من میتونستم خیلی جای بالاتری باشم. میشینم باهاش حرفاشو گوش میدم و میتونم بگم تو 2-3 سال اخیر رسانه‌داری باعث میشه یه سری درا برات باز شه. تو ایران این شکلی بود. من دارم به عنوان رسانه میبینم دیگه. توی ایران اکانت اینستاگرامت بالاخره رسانه شخصی آره، توئه. قطعاً رسانه کمک میکنه، ولی من توی دبی نه، برای من نه. تو دبی برای من نه، آنچنان چیزی نداره. ببین الان مثال انقدر توی یه جلسه کاری صحبته یه نفر جذاب بوده، از اونورم آدمی هستی که چیزایی که یاد میگیری و دوست داری قسمت کنی، بهش پیشنهاد دادی ببا الان همین صحبته نرمال عادی که تو داری انجام میدی خیلی فرصت خوبی هست که آدم‌های دیگه هم بشنون. خب با اون دغدغه که من یه رسانه‌ای دارم، دوست دارم به اونها هم یک چیزی رو انتقال بدم، اونا براشون جذاب نیست. راحت بگم برای آدم‌هایی که من ازشون دارم نقل قول میکنم، رسیدن به اون مدیر عامل بالادستی مدیر اون هلدینگه به واسطه همین دیالوگ بوده دیگه. به واسطه همین دیالوگ بود، ولی به همین سادگی 100% یه سرمایه از اکسس برات ایجاد میکنه. ولی خیلی جالب بود، من و یک شخص دیگه ای وارد اون جلسه شدیم که ایشون هم مثل من رسانه داشتن و ایشون احساس کرد که دید که ایشون منفیه، سریع رفت و من وایسادم. من احساس کردم اوکی نمیتونی بیا با من پادکست درست کنی، من کلام میتونم ازت یاد بگیرم. تهش میخوای بگی که به کسی اینا رو نگو دیگه، یا چیزی که نمیشه شیرش کرد دیگه، مشکل نیست. من آدم دوربین به دستی نیستم، من خبرنگارگونه خودمو پرزنت نمیکنم. میدونم چی میگی، کاملا میفهمم. و من کاراکترتو که فهمیدم چه مدلیه. وقتی در مورد این صحبت میکنی که کاوشگر خودم رو میدونم، دنبال تجربه کردنم، دنبال یاد گرفتنم، دنبال آگاهی بیشترم، خب آدم میفهمه یک سری نیازهای درونی این آدم داره. حتی خیلی جالبه، من خیلی جاها از خیلی از آدمایی که شروع کردم یاد گرفتن با این مواجه شدم، تو دخترها این سوالا رو واسه چی میپرسن؟ دختر مگه اینقدر به پول و قدرت فکر کنه؟ دخترها درگیر آرایش و رسیدگی به خودشون و
اینا مثلا سوال مثلا طرفش عجیب بوده. بعد من یادمه به یه دوستی که واقعا برام جالب بود که در مورد سرمایه‌گذاری ازشون سوال داشتم، گفتم من واقعا برام جالبه یه آدمی که مثل شما انقدر سرمایه داره که میاد مثلا توی لانچ پروژه‌های ملکی میاد طبقه میخره، فلور میخره، چه جوری شروع کرده؟ برام سواله. جالبه بدونم که شروع یه همچین مسیری از کجاست. و میدیدم که آدم اخلاق مدار. اینم تو پرانتز بگم، من به هیچ وجه از آدم‌هایی که اخلاقیات رو رعایت کنن، حالا شاید باز این اخلاق تعریف داره، خیلی موضوع نسبیه، ولی آدمی که علنی مثلا من میبینم داره کلاهبرداری میکنه، رویا میفروشه، جیب ملت رو میزنه یا دروغ میفروشه، حالا دروغ میتونه محصول دروغ باشه، فیک باشه یا هر چیزی، اون آدمی نیست که از نظر من موفق باشه. و باز یه ویژگی دیگه که برام معیار برای یادگیری از آدم‌ها اینه که این آدم چقدر، نه اینکه همه ابعادش متعادل باشه، چقدر تو اون جایگاهی قرار گرفته تا حدی احساس خوشبختی و تعادل رو داره. تعادلی که بر خودش معنا داره. اینکه یه آدم بگه آ من خیلی چیزا دارم ولی حالم بده، من بیشتر سوالم اینه که خب چی کار میکنی اگه برگردی به عقب؟ پشیمونیاشو میخوام بشنوم، وگرنه مسیرش به نظرم مسیریه که آنچنان جوابگو نیست که انقدر حالش بده. ولی خیلی جالب بود. یادمه توی جلسه‌ای که من مشورت داشتم میگرفتم، اون آقا بهم گفت دختر درگیر این چیزا نباید بشه. گفتم فکر کنم من یه پسرم. مثلا 24-25 سالمه و میخوام مسیر رو بدونم. فکر کنم من در جایگاه یه مرد. و جالب بود که یهو عوض شد و خیلی برام جالب شد که جدی شد و بهم گفت مسیر رو بهم گفت و خیلی برام جالب بود. نگاهش و واژه‌هایی که داشت استفاده می‌کرد. یه آدمی بود که شاید دیپلم هم نداشت ولی تونسته اون سرمایه برسه. دیدم چقدر جالب این آدم اقتصاد میدونه بدون اینکه درسشو خونده باشه. من چقدر اقتصاد نمیدونم و یه فایلی بر من باز شد به اسم سواد مالی و اقتصاد که مرسو تو فقط با مارکتینگ نمیتونی برسی، تو رفتارت با پول رو باید عوض کنی. تو پول سازی رو بلدی، پول رو چند برابر کردن رو هم بلدی، رفتار درست سرمایه‌گذاری رو هم بلدی. دیدم نه من خیلی جا بلد نیستم. این فایل رو اون آدم برای من باز کرد. عنوان شغلی که بر خودت الان انتخاب کردی چی؟ اون در باز میکنه؟ فرصت ایجاد میکنه؟ واقعیتش اگه میشد دوست داشتم عنوانی نذارم یا بگم جنرال مشاور کسب و کار، خیلی عمومی، ولی متوجه شدم که لازمه برای اینکه با آدمای حرفه‌ای، چون من با آدمای حرفه‌ای دارم معاشرت میکنم، لازمه که خیلی مشخص‌تر آدم معرفی بشه و گیج نشن آدما دوست ندارن ندونن با کی طرفن و کجا اون آدم عمیق شده. و به خصوص اینکه من موضوعات توسعه فردی رو همیشه صحبت میکنم، خیلی وقتا پیجم آدما رو گیج ممکنه بکنه. واسه همین میگم مثلا با آدمایی که کار میکنم پیجمو خیلی به خیلیاشون معرفی نمیکنم. مثلا بارها بوده که به من گفتن ما بعدن پیج تو پیدا کردیم، چرا نگفتی پیجت انقدر خوبه؟ و دلیلش این بوده که احساس کردم شاید گیج شن تو پیج من که من تخصصم و کارم چیه. چی؟ فکر میکنم اینو ممکنه نظرم عوض شه، یعنی ممکنه 5 سال دیگه این ویدیو رو ببینم بگم این چی بود من گفتم. ولی امروز من به شدت علاقه‌مند هم چیزی که یعنی حالا هست دیگه، به شدت مارکت امارات و جی سی سی رو علاقه دارم بهش و به شدت تمرکزم تثبیت تو این مارکت. به شدت پلنم خیلی جدیه واسه این قضیه و انرژی. با چه عنوان؟ مشاور کسب و کارهای لوکس و سخنران. یعنی با همین عنوان؟ بله با هم. و سخنران سازمانی، یعنی به عنوان یه چهره‌ای که تو بیزینس تاثیرگذاره و یه خانم تاثیرگذار تو بیزینس در جی سی سی. قبلا به سطح بین‌المللی فکر می‌کردم ولی به قدری اپورتونتی و فرصت دارم می‌بینم در جی سی سی و به قدری این فضا رو دوست دارم و احساس می‌کنم جی سی سی یعنی خاورمیانه به خانومی مثل من نیاز داره. این نیاز رو در سطح بین‌الملل نمی‌بینم. خیلی هستن کشورهای حاشیه خلیج که بحثشون جداست دیگه. این منطقه عجیبیه، مخصوصا تا 20 که پلن‌های توسعه‌شون خودشون اعلام کردن، آدم داره میبینه حالش رو دوست دارم. داره میره. اصلا روزی که اومدم دبی اصلا فکر نمی‌کردم انقدر عاشق اینجاشم. فکر می‌کردم دبی یک مسیر، یه بخشی از مسیر منه و مثل هر مسیری که من تا الان رفتم و سریع تغییرش دادم، 1.5 سال بعد نظرم کاملا تغییر میکنه و من خودم مثلا توی امریکا یا کانادا میدیدم. ولی بیشترم امریکا دوست داشتم برم. ولی خیلی امریکا که دیدم من بار معنایی فقط داره. ولی دیدم که من خیلی خودمو شناختم. تنهایی مهاجرت خیلی منو به خودم شناسوند. خیلی برام تجربه جالبی بود. چیو به تو شناسون؟ یعنی چیو تو خودت کشف کردی؟ تمایلاتمو. من فکر می‌کردم که خیلی یه سری نگاه‌های غربی یا لایف استایل‌های غربی خیلی مورد علاقمه و توی اون شرایط آزاد و اون شرایطی که داشتم انتخاب می‌کردم دیدم که من اتفاقا خیلی
تمایل دارم به یک سری چیزای سنتی تر و شرقی تر و فضای تیست و سلیقه من خیلی نزدیک به ایران و خاورمیانه است و اتفاقا فضای غربی نیست. حتی تو نوع بیزینسم، یعنی من سبک بیزینس کردنم، معامله کردنم، سبکی که آدم‌ها رو انتخاب می‌کنم شهودی اعتمادیه، سبک دقیقاً چیزی که تو میدل ایسته. نگاه غربی خیلی متفاوت، 2 تا 4 تایی تره، منطقی تره، خیلی دیتابیس تره. من خیلی تو لایف استایل، توی خیلی چیزا و اصلا اشتیاقی که اونجا به ساختن خانواده پیدا کردم. خب من وقتی جا پیش خانواده‌ام بودم فکر می‌کردم من یه لایف استایل، یه بیزینس وومن آمریکایی رو دوست دارم. خیلی سریع تو دبی دیدم که من چقدر دلم می‌خواد خانواده داشته باشم و چقدر اذیتم که از خانواده‌ام دورم و چقدر فامیلی پرسنم، چقدر اینو آدم تا فاصله نگیره اینو نمیفهمه و چقدر اصلا تاثیر سنم هست دیگه. یعنی تو مثلا ابتدای دهه 20 خیلی هم سن منن اینجوری، اصلا از این مثلا باورشون نمیشد من این حرفا رو میزدم. نه بحث اینه که ببین تو اوایل 20 سالگی خیلی دنبال اینی که هویت رو پیدا کنی، شخصیت برای خودت خلق کنی، حالا استقلال هویتی، استقلال فکری، استقلال مالی، استقلال جنسی به دست بیاری. بعد که اینا رو با مهاجرت به دست میاری میری سطوح عمیق‌تر دیگه، سطح عمیق‌تر، میری داخل‌تر. ولی من خیلی زود، یعنی اصلا یه موقع یکی میره یه مسیر رو میره، یه لایف استایلی رو میره به این نتیجه میرسه، من خیلی زود شناختم که من اصلا اون مسیر من نیست. در صورتی که وقتی ایران بودم یادم مثلا با دوستامون که میشستیم میگفتن احتمال این که مثلا مهرسا بره مریخ بیشتر از اینه که ازدواج کنه. اصلا با مردم همیشه رفیق بودم، یعنی همیشه انگار داداششون بودم. جنس تعاملاتم این شکلی بود با آقایون. خیلی تعاملاتم خوب بود ولی جنس برادری و همیشه اینجوری بودم که من اصلا احتمال نداره یه روزی عاشق این باشم که خانواده داشته باشم. من عاشق اینم که مستقل، شجاع و جنگجو و تاثیرگذار باشم. ولی خیلی سریع تو این تنهایی دیدم که من چقدر فامیلی، خانواده، چقدر زندگی جمعی رو دوست دارم، چقدر یه چیزایی رو دوست ندارم. یعنی مثلا دیدم تو آزادی من اصلا انتخاب نمی‌کنم یه سری چیزا رو و برای بعضیا عجیب بود. مثلا بعضی میگفتن مامان بابات که اینجا نیستن، تو چرا مثلا خیلی چیزا رو انتخاب نمی‌کنی؟ مثلا یه نوشیدنی خاصی، یه حضوری توی مراسم خاصی برات جا. گفتم من خوشحالم نمی‌کنه و این چیزی نیستش که بد یا خوب باشه. آدما میتونن سلایق متفاوتی داشته باشن. موضوع اینه که من بفهمم یه چیزی رو انتخاب نمی‌کنم چون دوستش ندارم، باش حال نمی‌کنم، یا چون مجبورم انتخابش نمی‌کنم. و تو ایران من خیلی اینو نمیتونستم تشخیص بدم که آیا مجبورم یا دوستش ندارم. ریشه‌شو نمیتونستی درک کنی از کجا داره میاد. متوجه شدم. حسب مسابقه تو مسیر چشاشو میبندن که فقط جلو رو ببینه و به کوب بتازه و پیش بره. آدمی هم که قدرت براش اهمیت داره، رشد شخصی اهمیت داره، جسارت داره، پیشروه. وقتی داری میبینی که داری میگه من میخوام بشینم ثبات داشته باشم، دارم حتی مثلا به ازدواج فکر میکنم، من دارم اینطوری بهش نگاه میکنم که توی مسیری که داره برای خودش ترسیم میکنه این اتفاق رو کجا داره قرار میده، چطور داره میبینه. چون آدمای این مدلی که توی مسابقه با خودشون، دقیقاً همه چی باید در راستای ادامه دادن اون مسیره باشه. دقیقاً من فکر میکردم به خاطر اینکه این شکلیم احتمالاً تثبیت و ازدواج، حالا ازدواج که میگم خیلی موضوع پیچیده‌ایه ولی به هر حال نمیتونم بگم بهش فکر نمی‌کنم. موضوعیه که اصلا تو دایره مسیر من حداقل تا 34-5 سالگی جایی نداره. این چیزی بود که فکر میکردم. یه جایی رفتم بالا، حالا تارگت هایی که آدم داره یه جاهایی رو تو ذهنشه که رد کنه، فیکس کنه یا تجربه کنه. دیدم که از اینجا به بعد نمیره بالا، نمیشه رد شد و موندم. یعنی چی؟ یعنی یه جایی به بعد داری پیش میری انگار که هی داری میری پله‌های بالاتر. جایگاه اجتماعی منظورته؟ مثلا من میخوام من اینجوری میسنجم، من مثلا میخوام پروژه $N بگیرم و میخوام به اون تارگته برسم. میرسی به اون $N، بعد میگه خب تارگت بعدی مثلا N/10 مثلا N/3 نمیدونم. اسکیل کردن رو نمیتونی. آره. بعد میبینی که دیگه نمیری بالا. چی شد اینجا قفل شد؟ مگه فرمولی نبود؟ مگه من از اینجا تا اینجا اوکی خب فرمول فرقه، بریم فرمول رو پیدا کنیم. میری فرمول هم پیدا میکنی باز نمیره بالا.
داستان چیه؟ چرا من اینجا لاک شدم؟ چرا این در دیگه قفله؟ انگار در آهنی با 1000 تا قفله و باز نمیشه. من یه جایی به این در رسیدم تو مسیرم. چرا در قفل بود؟ 1 سال روش فکر کردم. مثلا یک رفتار 1 سال اخیر من بر اساس این قفله بود. در قفله مرسی، سرتون نمیتونی تو در آهنی بکوبی که بازش کنی. تلاش اینجا معنی نه، به اون معنای کلاسیکی که تو پیش میرفتی معنی نداره. خب نظریه‌های زیادی. یه نظریه بود که مرسا آدما از اینجا به بعد فقط با آدمایی میشینن که تو خانواده و لول قلمرو خودشونن، یعنی مثلا هم قبیله‌یاشون اینجا راه میدن. چون تو تلاشگری و مهارت داری اینجا راه نمیدن. بعد این سوال از خودم پرسیدم پس من یه عمری به مردم چرت و پرت گفتم تلاش کن، مهارت داشته باش. پارادوکس این تضاد. من گفتم تلاش راهو باز میکنه، بعد الان درو بستن تلاشم میکنی باز درو بستن. اصلا میگن تو کی هستی؟ تو فقط باید مامان بابات اینجا درو واسط میتونستن باز کنن یا از قبیله‌ای باشی که در به رود باز باشه یا همچین چیزی. حالا بخوام کلاسیک توضیح بدم، این یه نظریه نامحبوب عجیبی بود که حالمو بد میکرد. گفتم خب اوکی، تو خلاقیت راه حل پیدا کن. اوکی، تو نداری الان این در رو. یه راه اینه که تو همسری داشته باشی که این در رو بری. اینم اوکی، ایده خوبه، چجوری پیداش کنی؟ بعد معمولا آدمایی که این شکلی از این خانواده‌هان شبیه آدم خودشونو پیدا میکنن. واقعیت داستانای افسانه‌ای اینستاگرامی رو بذاریم کنار، در واقعیت شانس کمی وجود داره که یه دختری مثلا تو تایپ من وارد یه همچین کامیونیتی بشه. و منم آخه تایپم اینجوری نیست که برم حالا بشینم حالا از اینجا به بعد زندگیم بشینم دنبال یه آدمی که مال اون طبقه است، حالا بیاد منو بگیره، من وارد اون دره بشم واسه موفقیت خودم. یه ذره عجیبه. اینم نه تایپ منه، نه حال من تو این مسیر خوب میشه. اینم نه. گفتم خب اینا که راه حلای اصلا به درد. از اینجا به بعد چی درستش میکنه داستان؟ این دره چه جوری باید باز شه؟ توی این بررسیه و سرچه من به چند تا کلیدواژه رسیدم. خیلی هم آروم شد. یعنی من اصلا این مسیر رو نگاه کنی یهو من توی 1 سال در عین حال که سرعتم کم شده در واقع خروجیم بیشتر شده. یعنی شتابم انگار بیشتره ولی سرعتم کمتره. خیلی جالبه 1 سال. دنگ متمرکز داری پیش میری. دقیقاً. چند تا کلیدواژه رسیدم. تعادل، آرامش و تناسب. یه سری کلیدواژه شکلی. و در باز شد. نمیگم از روز لحظه اول تو میتونی بری مثلا تو داخل قصر بشینی، ولی میتونی اول تو حیاط بری. درو باز میکنن. درا کم کم به رود باز میشه. و باز رسیدم به رود باز میشه یا درا رو باز میکنی؟ از یه جای به بالاتر باید بگن که اینو در روش باز کنید. و خیلی جالبه واقعا همینه. و من دیدم که مرسا تا اینجا تو به خاطر اشتیاقت، شور و شوقت خیلی چیزا در رود به رود باز میشه. از اینجا به بعد اگه ببینن دم در تپش قلب داری، شوق داری، حواسشون هست یه وقت اصلا نیای تو. یعنی اگه بتونن ویژه تر مراقبن تو رو راه ندن. اون هیجان اضافه ناامنی میده به از اینجا به بالاتر. و خب من اون مسیر رو دوست داشتم و این مسیر ثبات بیشتر، تعادل بیشتر و تناسب بیشتر میخواد. و یکی از پارتای تعادل داشتن یک رابطه سالم و یک رابطه شفاف و کلیره. یعنی مشخص باشه که تو با یه آدمی فابریکی، مشخص باشه که تو توی رابطه‌ای و این بعد زندگیت هم یه بعدی نیستش که رها شده باشه. حالا باز میگم اینم شاید خیلی مثلا خوشایند نباشه، به خصوص برای دختری مثل من که مثلا همیشه از قدرت خانوما داره میگه. خیلی‌ها بگن تو چرا همچین حرفی داری میزنی؟ ولی ما آدمیم و آدم به آدم زنده است و هر آدمی یه سری نیازهای عاطفی داره، یه سری نیازهای فیزیکی داره و تو نمیتونی بگی که اوکی من کلا فقط دارم تلاش میکنم و در حالی که متعادلم این نیازهامو کامل نادیده گرفتم. مثلا چرخدندهای دنیا یه جور دیگه داره کار میکنه. آره. و من احساس زن قدرتمند، برابری زن و مرد، اینا موضوعاتیه که مال 100 سال اخیره. یه اوجش از 50-60 سال اخیر شروع شده. دقیقاً. قرنها، هزاران سال جور دیگه‌ای داشته کار میکرده. نمیتونی که بیا یه شبه یه روزه 100 سال عوضش کنی. و بعد به شدت ذهنت آروم میشه. یعنی من به عنوان یه خانم اینو میتونم بگم که بخصوص برای دخترایی مثل من که بلند پروازن و دوست دارن هی برن بالا و بالاتر، وقتی که این پارت زندگیشون پروندهشون بسته میشه، فکر می‌کنم برای آقایون هم همین باشه. نمیدونم از نگاه مرد، ولی برای دختر به نظر من قطعا همینه. به شدت سرعت میده. سرعت درست، نه سرعت پرشتاب بیهوده. یه جایی تو اوکی یه آدمی داره میاد جلو توی جلسه واسه
فان میخواد با تو حرف بزنه و تو پلنت مشخصه و اون لحظه تو خیلی قاطع و قوی تر از همیشه نه رو میگی و از بازی میری بیرون و شاید بگیم که خب اوکی یه دختر میتونه مجرد باشه و همینقدر قاطع نبگه. 100% همینطوره. 100% دختر چه مجرد باشه چه متأهل باشه این نه رو میتونه بگه. ولی میزان این بازی‌های روانی برای دختری که مشخصه که توی یک رابطه هست با دختری که مشخص نیست توی رابطه هست متفاوته و میزان درگیری‌های حواشی که واسش ایجاد میشه توی این مسیر خیلی بالا میره و حضورش هم تو خیلی جمع‌ها وقتی که متأهله با وقتی که مجرده میزان امنیت متفاوتی رو ایجاد میکنه برای آدم. ما نمیتونیم اینا این کارش کنیم. به خصوص اگر داریم در یک دنیای عجیب و پر رقابت و پیچیده‌ای مثل بیزینس صحبت میکنیم که آدم‌ها خیلی کارا میکنن برای اینکه منافع بیشتری به دست بیارن. اینجا اون تعادل و ثبات میبینم. مسئله ازدواج و تثبیت رو همینو میبینم که اوکی من اگه همه کار دارم میکنم به همه فرصت‌ها بله میگم با همه دارم کار میکنم همه جا هستم پس کجا هستم؟ یعنی من کیم؟ من چیم؟ خیلی هنوز تو اکسپلورم. آیا آدمای اون لول میخوان با آدمی که داره اکسپلور میکنه کار کنن یا دوست دارم با آدمی که کلیرتر و شفافتر و مشخصه با خودش چند چنده کار کنه؟ هدف بعدیش که میدونی چیه؟ نه مادر شدن. مادر شدن. آره اینم باز خیلی عجیبه ولی من واقعا اینم دوست دارم. اینم اصلا فکر نمی‌کردم هیچ وقت فکر کنم اصلا بهش. نمیگم حالا یه چیز نزدیکیه تو ذهنم ولی واقعا احساس میکنم که اگه شرایطشو داشته باشم یعنی شرایط زندگی رو بتونم برای یه بچه ایجاد کنم که کار من یعنی بهش آسیب نتونه بزنه و بتونم هندلش کنم بتونم مدیریتش کنم این کارو دوست دارم. کلا نمیدونم امارات حداقل برای من این شکلی بود. اون پارتی از امارات که من زندگیش کردم و اون آدم‌هایی که من تو امارات معاشرت کردم باهاشون و دوستشون داشتم و احساس کردم چه قشنگ دارن زندگی میکنن خیلی خانواده براشون ارزش بزرگیه و خیلی منو به سمت این برد که خانواده رو قدرت و ثروت بدونم. خیلی بیشتر از قبل. من خانواده خودم همیشه برام خیلی ارزش بود. ولی هیچ وقت تشکیل خانواده رو یه دستاورد اینقدر بزرگ نمیدونستم. ولی الان احساس میکنم واقعا اگه یه زنی بیاد بگه بهم که من یه مادر خوبم براش میستم و دست میزنم میگم دمت گرم تو خیلی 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 خفنی و بگه که من به خاطر مادر بودنم مثلا این شاهای شانسامو از دست دادم این مثلا فرصت کاری رو این فرصت تحصیلی رو میگم واقعا تو این بچه‌هایی که تو بزرگ کردی این کارهایی که تو کردی و این مسیری که تو برای اینا ایجاد کردی واقعا مسیر آسون. مادر بودن خیلی سخته همسر خوبی بودنم خیلی سخته. الان ما مثلا تو مسئله روابط داریم میبینیم دیگه آدما الان چقدر محتوا تو این زمینه هست. آدما واقعا به این نتیجه رسیدن دیگه انسان مدرن به این نتیجه رسیده که رابطه خودش یه مهارته. یعنی ما نمیتونیم به راحتی رابطه عاطفی سالمو داشته باشیم. میتونیم پی اچ دی داشته باشیم میتونیم بیزینسمن خیلی خفنی باشیم میتونیم یه خانومی باشیم که خیلی موفقه ولی بلد نباشیم رابطه احساسیمون رو منیج کنیم. و الان آدما خیلی جا سردرگمن و نمیدونن دارن چی کار میکنن و گیر کردن دارن مهارت یاد میگیرن میخونن میشنون و بعد اگه یه آدمی میبینیم که توی رابطه سالم خوبه من براش دست میزنم و میگم دمت گرم و میخوام ازت یاد بگیرم به من تایم بده بشنوم که تو چجوری تونستی به عنوان خانم شاغل یه رابطه خوبم حفظ بکنی و بتونی خوشبخت باشی تو این رابطه. فکر میکنم یه ذره دنیایی که دستاورد رو فقط تو پول و فالوور و نمیدونم ظاهر خوب و اینا برد یاد آدمو برد که آدم به آدم زنده است و مغز ما یه مغز اجتماعیه و اصلا ما ساخته شده بدنمون برای اینکه ارتباط برقرار کنیم و ارتباط بسازیم و این موضوع حیاتیه برای بدن ما مثل آب و این چیزی نیستش که ما بخوایم فاکتورش بگیریم بگیم نه من یه مرد موفق یا زن موفق تنها میشم نمیدونم یه عقاب همیشه تنهاست. نه تا یه جایی میری جلو بعد حالت بد میشه فروپاشی میشه. بریم سمت جمع‌بندی. تو گفتگو 5 ساعت و اندی 6 ساعته‌ای که داشتی من تلاش کردم که مهرسا رو رمزگشایی کنم دقیقا رمزگشایی کنم که بفهمم چه چیزهایی باعث شده که من مهرسایی که جلوم نشسته رو اینطوری ببینم با این ویژگی ها. کسی که دغدغه آموزش داره، کسی که دغدغه آگاهی داره، کسی که دغدغه یادگیری داره، از اونور یه کاراکتری رو داره به نمایش میذاره که جنگجوه،
تنها، استقلال هویتی داره، در تلاش زحمت میکشه، کسی که ممکنه سختی‌های بسیاری رو متحمل بشه ولی اجازه نده اونها بشکوننش. تلاشم این بودش که مرور کنم ببینم قصت از کجا شروع شد، این درگیری که اصلا باعث آشنایی من با تو شد، اونم نسبت تو با خلاقیت چجوری درت به وجود اومده، دنبال چی بودی. جلوتر اومدم گشتم، متوجه شدم که 2 مسئله برای تو همیشه یک بازی بوده که دوست داشتی اون 2 پارامتر رو داشته باشی، که یکیش آگاهی بود و دومی ماجرای قدرت بود. در مورد دقیقاً هم امروزت جمله همین، دانش یعنی قدرت. دقیقا همونه. خیلی جالب. الان دیدم این جمله، این 2 چقدر من تکرارش کردم. من آره کل کاراکتر تو همین جمله است. همین جمله است. جمله‌ای که تو عالم نوجوانی تو کتاب تونی رابینز تو تحت تاثیر قرار داده و مسیرت رو اصلا متحول کرده. برام مسئله بود که ببینم چرا یک بخشی از محتوایی که داری تولید میکنی نزدیک میشه به مسائل انگیزشی. کامل فهمیدمش. برام این تغییر برند، ریبرند کردنه، تغییر مسیرت از کسی که حالا داره میاد به عنوان مروج علم کار میکنه، کسی که تمرکزش روی اینه که کتاب به مخاطب خودش معرفی کنه، حتی خلاصه کتاب بده، کسی که داره کتاب ترجمه میکنه، رفتن به سمت فضای کسب و کار، رفتن به سمت معرفی کردن خودش به عنوان مشاور کسب و کاره. حالا کاری نداریم حتی چه مدل مشاور کسب و کاری، اونو تلاش کردم متوجه بشم، رمزگشایی کنم. در مورد این 1 سال اخیرت تغییراتی که ظاهری شخصیتی داشتی صحبت کردی، من کاملتر تلاش کردم درکت کنم. و مهمتر از هر چیز دیگه‌ای نگاهی که رو به جلو داری رو در موردش گپ زدی. اینکه کجا رو داری میبینی، کجا داری میری، به سمت چه چیزی داری میری. فکر میکنی چیزی وجود داره که بخوای در انتهای گفتگومون اشاره‌ای بهش کنی، در موردش بگی؟ من همیشه یه نکته رو میگم، چون من خیلی خودم از قصه ها یاد میگیرم، از قصه های آدما. ما نباید مسیر دیگران رو کپی کنیم، چون هر مسیری توی بازه زمانی و طبق یک شرایط خاصی کار کرده و شاید همون مسیری که چند سال پیش بر من جواب داده، همین امروز اگر یه نفر شروع کنه شکست مطلق باشه. رسیپی خودشون آدم‌ها باید پیدا کنن، یعنی باید بینشو بگیرن، ببینن با توجه به شرایطی که خودشون دارن چجوری میتونن اون رسیپی، اون دستورالعمل رو بسازن. و من همیشه اون مواد اولیه داستانم رو شیر میکنم با آدما که میشه حالا اون لاین توسعه فردی. تاکیدم روی یادگیری، تاکیدم روی ارتباطات با کیفیت، حتی وقتی کمه، یعنی کم ولی با کیفیت. تاکیدم روی بخشندگی، اینا کلید واژه‌هایی که زیاد توی پلتفرم من تکرار میشه، و خلاقیت و اینکه اصلا دلی قربانی پاشی، منتظر نباشی کسی برای تو راهی رو باز کنه، خودت راهو بسازی و راه حل ها رو خودت پیدا کنی و به جای اینکه بگی قبلا بقیه چی کار کردن، بگی الان من چی کار میتونم بکنم. اینا چیزایی هستن که من خیلی در موردشون صحبت میکنم و حتی بر خودم هم تکراری نشده. یعنی احساس میکنم تا لحظه‌ای که ما داریم ادامه میدیم یادآوریشون میتونه به ما نیرو بده، به ما کمک بکنه که بهتر پیش بریم. یه چیزی که خودم چند وقته دارم بهش فکر میکنم و به خلاقیتم ربط داره، 2 چیز در واقع. اولیشو میگم بعد میریم سراغ دومیش. اولیش اینه که من احساس کردم خیلی وقتا وقتی آدم‌ها یکم فیکس میشن، مثل همین حالتی که خودم الان یکم دارم احساسش میکنم که تقریبا میتونم بگم میدونم دقیقاً کجام و پلنم چیه، چیزی که واقعاً 2 سال پیش جسورانه میگفتم ببین من جستجوگرم و نمیدونم دارم چیکار میکنم. ممکنه که ترس این که حالا به هر دلیلی دوباره بخوان این تعادل و این منطقه امنه رو به هم بزننش باعث بشه که یهو فریز بشن یه جایی و از خلاقیتی که میتونن برای بهتر کردن همون چیزی که امروز بهش رسیدن و به نظر مطلوب میان جلوگیری کنن. و فکر میکنم این آفت آدم‌هاییه که اتفاقا تلاش کردن و بلدن و خوب تونستن پیش برن و ما باید هر چند وقت یه بار اتفاقا اون چیزی که ساختیم رو بشکنیم. یعنی من مطمئناً به زودی
مطمئنا دوباره یک غافلگیری هایی رو در پرسونال برندم خواهم داشت با یک ریتم دیگه، نه حالا با یک ریتمی که قبلا پیش رفتم. زودی؟ نه، منظورم از به زودی نیستش که خیلی سریع بعد از این تثبیتی که حالا اتفاق خواهد افتاد. یعنی قطعا آدم‌هایی در آینده دوباره البته ویژگی سن و سال تو هم هستا. من احساس میکنم ما باید بسازیم. اگر من 38-9 ساله هر چند سال یه بار شروع کنم هی شیکوندنه، تأثیری که تو داری تو اگر انجامش بدی دیگه نداره دیگه. شیکوندن به شیوه متفاوت. مثال بزنم، مثلا الان کریستیان لاباوتین که حالا کفشای معروفی داره، کفشاش همون کفشایی که کفشش قرمزه و به اینا وایرال شده تو دنیا، کفشای گرون قیمته، به شدت ناراحتی با این نماد داره فروخته میشه. چند وقت پیش من رفتم تو فروشگاهشون توی دبی مال و گفتم بذار دوباره بپوشم و اینا، خیلی این کفشا خوشگلن ولی خیلی ناراحتم و همه هم میدونن ناراحته به خاطر نماد لاکچری بودنش. خب خیلی‌ها میگیرن. گفتش که خبر خوب، یه لاین میس زد ما راه اندازی کردیم که این کفشا بسیار راحتن و اصلا طراحی شده که آدما واکینگ کنن باهاش و سخنرانی کنن. گفتم ببین یه همچین برندی که سال‌هاست اصلا با این ترند شده و همه ما میدونیم خانومی که این کفشو پوشیده پاش اذیته ولی داره یه کفش گرون لاکچری میپوشه، حالا الان داره یه همچین تعریفی رو اینقدر خلاقانه به واسطه نیاز جدید مارکت که به هر حال نسل زد دنبال فقط خوشگلی و لاکچری بودن نیست، میگه من ناراحت نمیخرم ازت، داره به شکل دیگه‌ای پاسخ میده و حالا یه لاین میس زد راه اندازی کرده کفشای راحت. و من دارم میبینم که برندهای قدیمی هم دارن با خلاقیت خودشون رو نگه میدارن، ولی ما یه موقع‌هایی به عنوان یه برند شخصی یا یه بیزینس کوچیک‌تر یادمون میره که اگه من احساس کنم چون این داره جواب میده بعد همینو فقط نگه داشت و هیچ نگاهی برای بهتر کردن اون چیزی که موجوده نداشته باشم، من دارم کم کم بدون اینکه متوجه باشم از مارکت حذف میشم و حواسم نیستش که دارم تکراری میشم و فید میشم. یعنی من اینو میخوام بگم که اینو به خودم گفتم مرسا حواست باشه، در عین حال که واسه خودت داری یک سری چیزهایی رو مشخص میکنی و چارچوبات خیلی کلیر کردی توی برند خودت، تعریفت مشخص از خیلی چیزا، مراقب باش توی دام این ماجرا نیفتی که یادت بره که تو همیشه تعهد داری که همه چیز رو میتونی بهتر کنی و این حالا با یک ریتم ملایم‌تری میتونه تو این بازه انجام شه ولی باید انجام بشه. و اینو میخوام به همه بگم که خلاقیت رو حتی در دوره تثبیت هم میشه زندگیش کرد. یه موضوع دیگه هم اصلا می‌خواستم ویدیوش کنم، حالا شاید هم ویدیوش هیچ وقت نکنم. چرا احمقا موفق میشن؟ ما خیلی وقتا یه سری آدما رو می‌بینیم، حالا خیلی میگم موفق نیستن، ولی به هر حال می‌بینیم یه آدمی که خیلی چیزا رو نداره، خیلی هم داره چرت و پرت میگه، خیلی هم دیوونه به نظر میرسه، می‌بینیم وایرال شد، دیده شد، پولدار شد، رسید، هست، به هر حال هست. حالا حتی یه جایی آدمو شاید بیام نقدش کنن، زیر سوال ببرنش، ولی می‌بینیم این آدما دارن میرسن. این سری آدمایی که ما خیلی اونها رو آدم‌های مورد صلاح و تأییدی نمیدونیم، داریم می‌بینیم که دارن دیده میشن و میرسن. من میخوام اینو بگم که اگه ما آدمایی که یکم بیشتر داریم فکر میکنیم و از فکر کردنمون داریم وقت میذاریم برای فکر کردن و میاندیشیم، اگر ما حرف نزنیم، اگر ما یه محتوای خوب و شیر نکنیم، اگه ما فعال نباشیم، دقیقاً آدم‌هایی که به نظر حالا خرد جمعی میگه احمقن دیده میشن. چرا؟ چون اونا حداقل مستمرتر و بدون توجه به خیلی چیزا دارن ادامه میدن و انگار در نهایت غم انگیزه ولی ادامه دادن بیشتر جواب میده تا خیلی کم حضور داشتن و با کیفیت حضور داشتن. یعنی ادامه دادن یه آدم احمق خروجی داره و کم حضور داشتن یه آدم خیلی نخبه و خفن تو بلند مدت هیچ اثری نداره. و این خبر بدیه ولی چه بهتر که زودتر بفهمیمش. پس کمالگرایی رو بذاریم کنار. ایراد گرفتن از بقیه هیچ وقت ما رو بزرگ نمی‌کنه. بیایم وسط میدون و حضور داشته باشیم مستمر. ما اگه میخوایم که، من میگم بهترین نقد محتوایی که به نظر محتوای ارزشمند نیست، تولید محتوای خوبه. ما نیازی به کامنت های زیاد، هیت دادن، نشستن تو کافه و نقد کردن بقیه، اونا هیچ کاری رو ایجاد نمیکنه. ولی ما میتونیم اگه ما حرفی داریم واسه گفتن، اگه ما احساس میکنیم که میتونیم موثر باشیم، ما بیایم این کارو انجام بدیم، یا اگر نمیتونیم محتوایی که به نظرمون خوبه رو حمایت کنیم. و این چیزیه که بهش باور دارم و به بچه‌هایی که این پادکست رو میبینن تو هر زمینه‌ای که هستین، دوست دارم یادآوری رو بکنم که خواهش میکنم یه کاری انجام بدین. نذارید که فقط مشاهده‌گر
کارهای بقیه باشید. شماها آدمای خاصی هستین و ارزشمند کارهایی که میتونید انجام بدید. به قول اون سرفصلی که تو کتاب همیشه خلاقه، خالی بمیریم. نذاریم با ایده هامون، با فکرامون، با پلنایی که اجرا نشده بریم. اجراشون کنیم. خرجشون کنیم. مرسی از تو. حالا در ادامه صحبتی که الان داشتیم من یه چیزی رو بگم. من اینطوری دارم نگاه میکنم که فضای خالی اینترنت به زبان فارسی شروع شد در یک زمانی با محتوا پر شدن. الان ما یه اقیانوس محتوایی داریم که عموماً عامه پسند، زرد، غیر جدی، لحظه‌ای، سریع المصرفه. آدمایی که نگاهشون به محتوا جدی‌تره، آدمایی که حرفی برای گفتن دارن، تو این اقیانوس میتونن اسکله بسازن، میتونن جزیره بسازن. جزیره هایی رو از خودشون باقی بذارن که مخاطب توی این اقیانوس بیاد توی اون جزیره ها توقف کنه، چیزی که میخواد برداره، بره به سمت جزیره بعدی. قشنگ. اینطوری میبینمش. کامیونیتی بسازیم. دقیقا. هر کدوممون داریم تلاش میکنیم که یک گروهی رو از این جنس بسازیم، یک ایده‌ای رو بهشون بدیم، یه لامپی رو تو سرشون روشن کنیم. خیلی تاثیر داره. من باور دارم. تاثیر داره. دمت گرم. ممنون حسین. مرسی از همه. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. مرسی. ممنون. چسبید مزه. خیلی چسبید. ممنونم ازت. همونطور که میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. یه خواسته ازتون بیشتر نداریم. ما رو به کسانی که فکر میکنید خلاقیت براشون اهمیت داره پیشنهاد بدید. کمکمون کنید جامعه مخاطبمون رو توسعه بدیم، بیشترش کنیم. هر چقدر مخاطب کوزی کورنر بیشتر بشه، به عنوان یک رسانه مستقل قدرت مدیاییش بیشتر میشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.